همه کسا برادر خوش آمده شیروی نار با کانال ترینکا خوش آمده برادر عزیز. کسی خوش مانده مرحمت شیروی نار من برادر بود ترینکا را سر دادیم. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادر رقمش بنویسه. خوش مانده مرحمت شیروی نار رقم را می نویسیم. و علیکم با سلام اکی فاروق خوش آمده اکا جون. سر کردین اکا؟ بله بله اکی فاروق جون سر کردیم شیر نار خوش آمده. برادرای عزیز شیروی نار چی گفتن این بچه و چه مقصد؟ برادرای عزیز رقم رو میگیریم شیروی نار برای که برادرای عزیز اول دابان میشه و برادر ولی همه میدره شیروی نار با می نویسم که برادر چی بر رقم می نویسیم نوعی نمیکنیم و هم خودی برادر رقم کنون نویسه شیروی نار کارت را کشیم رقم رو می نویسیم برادر کارت را میکشیم. کس در کدام رقم مخرای برادر رو گیرم مرحمت. خوشمندم مرحمت شیروی نار رقم را گیره برادرای عزیز خوش آمده همه کسا. برادرای عزیز رقم را می نویسیم شیروی نار کسی کدام رقمی را میگیره کسی مرحمت. رقم را می نویسیم شیروی نار همه کسی خوش آمده رقم را بنویسه. برادرای عزیز پابر است که شیروی نار لایک را میمونیم. برادرای عزیز کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادرای عزیز بنویسه رقمش. خوش آمده برادرها همه کسی خوش آمده به کانال. برادرای عزیز می نویسیم رقم را شیروی نار کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت بنویسه. شیروی نار رقم را می نویسیم. برادرای عزیز خوشمند و مرحمت شیروی نار کسی جلند رو مرحمت بنویسه رقم شده. برادرای عزیز رقم رو می نویسیم خاطر رو می کشیم.
کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادرای عزیز نویس رقم شد. برادرای عزیز خوشمد و مرحمت چرا اینا رقم را می نویسیم. رقم را می نویسیم برادرای عزیز. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادران نویس رقم شد. لازر نه سلام علیکم برادر و علیکم با سلام اکای لازر نه لایک زنده باشین اکای لازر نه زنده باشین اکای جان. خوش آمده برادرای عزیز همه کس خوش آمده. شیرای نر همه کس خوش آمده برادرای عزیز. برادرای عزیز می نویسیم رقم را. شیرای نر رقم را می نویسیم. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت بنویسه رقم شد. دولار میسته دکومنت سوز کرده استم. آقا فهمو اکای لازر نه زنده باشیم راجون فهمو شیرای نر. برادرای از رقم را می نویسیم شیرای نر. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت بنویسه. خوشمند و مرحمت شیرای نر رقم را می نویسیم. خوش آمده برادرای عزیز همه کس خوش آمده. شیرای نر با کانال خوش آمده برادرها. لایک را میزنیم برادرها. رقم را میگیریم شیرای نر. برادرای عزیز رقم را میگیریم شیرای نر. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادرها بنویسه. خوش آمده برادرای عزیز رقم را می نویسیم شیرای نر رقم را می نویسیم.
خوش آمده همه کسا شیرای نر رقم را می نویسیم برادر خارطه را می کشیم. همه کسا خوش آمده برادر رقم را می نویسیم. برادرای عزیز لایک های بوبوگی را میمونیم شیرای نر لایک های بوبوگی را میمونیم کسی خوشمنده مرحمت رقم شد بنویسه. خوش آمده همه کسا برادرای عزیز همه کسا خوش آمده شیرای نر رقم را می نویسیم برادر خارطه را می کشیم. برادرای عزیز رقم را می نویسیم شیرای نر لایک ها را میمونیم شیرای نر همون لایک به اسم برادران مونه لایک به اسم برادران لایک ها را میمونیم.
خوش آمده برادر عزیز، رقم ها را می نویسیم. خوش آمده برادر عزیز، رقم ها را می نویسیم. شیرای نر کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت بنویسه رقم شد. خوش آمده برادر عزیز، اما کسی خوش آمده به کانال برادرم می نویسیم. برادر عزیز، رقم ها را می نویسیم. شیرای نر رقم ها را می نویسیم. پرنس چی با هیچ نیست. اکای پرنس برادر حال نو روی کردن برادر جان چوتا سیلکا برادر واساب در روی کردن چیز کم ترک توگا برادر کشنی سای رفته سای برادر یتا روی کشنی سای یتا روی کیسان برادر سیلکا حالی همه درو 5-6 نفر شدیم اونجا برادرای از اکای پرنس برادر رقم تا بگی برادرای هم میگیرن سرش میتین. برادرای عزیز، شیروی نه رام کسا خوش آمده. 7 نفر این برادرها در یکی رقم ها را می نویسیم. برادرای رقم ها را می نویسیم. شیروی نه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت رقمش نویسه.
برادرای عزیز می نویسیم شروع رقم ها را می نویسیم. برادرای عزیز افیر تا برادر 6-7 نفریم تماشا هستیم. برادرای عزیز همین عدد رقم ها رو نویسه شروع نر دلش برادران می نویسم بازی را سر کنیم. برادرای عزیز می نویسیم رقم ها را شروع نر رقم ها را می نویسیم. رقم ها را می نویسیم شروع نر.
و شمس سلام علیکم و علیکم و سلام اکای شمس خوش آمدی اکا جان اکای شمس خوش آمدی برادرای عزیز من شیروی ناری ترینکر از سر میکنیم برادران من در ایفیل 5-6 نفر شدیم برادرای عزیز دوای رقم را می نویسیم برادر قطر را میکشیم اکای شمس خوش آمدی براد رقم تا بنویس بچه بچه رقم 4 اکای شمس خوش آمده برادرای عزیز همه کسا شیروی ناری دوای رقم را می نویسیم برادرای عزیز رقم را می نویسیم کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادرای عزیز رقم را بنویسیم خوش آمده شیروی نار همه کسا خوش آمده برادر رقم را می نویسیم ترینکه برادر من از سر دادیم رقم را نویسیم رقمش 4 اکای شمس بنویس برادرای عزیز می نویسیم رقم را شیروی نار همه کسا خوش آمده برادر رقم را می نویسیم قرطه را میکشیم بچه و چه لایک را فراموش نمیکنیم لایک را میمونیم بچه و چه سرش میتیم می نویسیم برادرای عزیز رقم را می نویسیم همه کسا خوش آمده شیروی نار همه کسا خوش آمده به کانال برادر رقم را می نویسیم می نویسیم برادرای عزیز رقم را می نویسیم اکای شمسیدین 1800 آمد نویس اکای شمسیدین 1800 آمد برادرای عزیز رقم را می نویسیم شیروی نر کسی با کدام رقمی را میگیرم مرحمت برادران نویس رقم را قرطه را میکشیم بچه و چپ رقم را می نویسیم رقم را می نویسیم برادرای عزیز کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت بنویسه بچه و چه قرطه را کشیم اکای شمس براجان در ایفیر باشی بچه و چه سمود آمد چه نه سمود آمدگی تمام اکا جون برادرای عزیز شعر و رقم را می نویسیم بچه و چه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت بنویسه برادرای عزیز خوش آمده شیروی نر همه کسی خوش آمده برادر لایک را میزنیم برادر رقم را میگیریم بچه و چه من برادر با ترینکر از سر دادیم شیروی نر کسی خوشمانده مرحمت برادرای عزیز رقم را میگیریم شیروی نر
همه کسا خوش آمده برادرو. رقمو را میگیریم. می نویسیم برادرای عزیز، رقمو را می نویسیم. می نویسیم شیروی نر. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادرها بنویسه رقم شو. رقم شو بنویسه برادرای عزیز. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت. خوش آمده برادرها. 5-8 نفر شدیم. شیروی نر رقمو را نویسه. خوش آمده برادرای عزیز. می نویسیم رقمو را. شیروی نر رقمو را می نویسیم برادرها. من ایفیش هم سر دیم برادرها. رقمو را نویسه خاطر را کشیم. سلام علیکم براد و برادران. اکای سعیم خوش آمدی براد. کوی مردم هیچ کار نیست کو. اکای بردین هم همجای بچه اوچه رقم تا بنویس برادر. اکای شمس رقمی 4 برادر سموش آمدگی نویسه برادر. یه رقمی دو رقمی کارتر را کشیم برادر. من ایفی را سر دادیم ولی همه میدرو برادر. اکای بردین کم ترک برادر. چوتا سیلکا پافتن کم ترک یا تایتر افسر سیلکا و یک تا برادر پافته سیم. شیر نر چند قایی که اسپیت کنیم برادری عزیز. سعیم پرو اکای سعیم سلیم پرو اکای سعید پرو برادر خوش آمدی. سعیم پرو برادرای از می نویسیم. شیروی نه رقمو را می نویسیم. 9-10 نفر شدیم برادرای از رقمو را نویسه قرطه را کشیم. ترینکه برادر من از سر دادیم با کسی جیلانی ترینکه دارم مرحمت نویسه. رقم 6 اکای بحردین. رقم 6 اکای بحردین برادرای از یگان خوشمند دیگه باشه مرحمت. شیروی نه می نویسیم. اکای سالمونی اکا جون خوش آمدی. اکای سالمون براتون خوش آمدی. سوزی اکا سلامتی خوبه. برادرای عزیز می نویسیم. شیروی نه رقمو رو می نویسیم. رقمی 4-6 خول گرفتن. رقم 1-2-3-5-7 خولی است. 7 اکای سالمون رقمی 7. برادرای عزیز رقمو رو می نویسیم. شیروی نه سعودی جان شکری الله میشه. اکای سالمون همه نشتیه کبرا جون زنده باش. شیر رقم 1-2-3-5 برادرای عزیز رقم 1-2-3-5 خولی است.
نویسیم شعرهای نه رقم 1 2 3 5 خلیه خویشمند و مرحمت. سرم گیر برای تمام اکا جان. رقم 3 هم اکای سلمان. رقم 1 2 5 برادر خلیه خویشمند و مرحمت. رقم 1 2 5 موندگی های اکای شمس. اکای شمس برای جان رقم هم اکای شمس بده. اکای شمس بنویس. رقم 7 اکای سلمان. رقم 6 اکای بحردین. برادرای عزیز رقم 1 2 5 خلیه 1 2 5 کس خویشمند مرحمت. برادرها همه کردن چی؟ آت دماسکو 6 رقم 1 2 5 برادرای عزیز یگو خویشمند باشه مرحمت نویسه. خوش آمده برادرها. ما کسا خوش آمده به کانال تاچ پاکر. برادرها رقم های خالی را می نویسیم. برادرها می نویسیم. ما چی می نویسیم. برادرها سیلکه روی اوه یک تایت روی کسی باشی نشده تمام اکای سلمان. اکای سلمان آمد. برادر عزیز سمود آمد. برادر عزیز سمود آمد. تمام سمود آمد برادر عزیز. برادران بنویسیم رقم 1 2 5 خلیه خوشمندار همه. برادران 6 7 نفریم در افیر لایکای بسیم ما میزنیم میدونیم پاپراتسکی. رقم 1 2 5 خلیه میگیریم بازی را میگذرونیم. اکای بحردین برات مستی هم جوده برادر. لایک هموندی و اکای بحردین جان. لایک هموندی. همین لایک هموند باشه تموم. زنده باشی اکای بحردین. زنده باشی برادر عزیز. همجا دا باشی زنده باشی. برادران می نویسیم رقم 1 2 5 خلیه خوشمند و مرحمت. گاب نیست اکای بحردین بابینی زده باشی. گاب نیست برادر عزیز. لایک بابینی زده میگه. اکای بحردین مشکلی نره. لایک بابینی زده در اومده. اکای زایندین خوش آمدی برادر عزیز. خوش آمدی. برادران می نویسیم رقم 1 2 5 خلیه
خوشمند و مرحمت. اکای زایندین خوش آمدی برات. من نویسیم رقم را. برادران می نویسیم رقم 1 2 5 خله خوشمند و مرحمت. برادران یک تا جمع شد اومده سنگو. سیلکا دیر رفته سه یک تا رفته سه. گاب نیست اکای زایندین زنده باش برادر عزیزم قشنگی رحمت زنده باش نگم وای ماسکارو میگم آوازی میکنم میگم اینجا اینترنت میستم که تویستو نه نه تاتیکا جوگه اون ریونی دایدا اکای سامیر رقم 5 هم گیر میگه اکای سامیر زنده باشی رقم 5 اختا شرینا ترانسفر دیگه اکای سامیر سامو 300 رو آمده یا نمی‌پرده برادر عزیز می نویسیم رقم خودی را می نویسیم برادر رو لایک های بسیم با شتا میزنیم میدرویم رقم 1 2 خولیا اکای زایندین و شهر اره اول داوده شهر علی اور داوده برادر 6-2 اکای بحردین 6-2 اکای بحردین تمام اکای بحردین 6-2 اختا شرینا را اختا برادران می نویسیم لایک های بسیم میزنیم میدرویم برادران 10 نفریم شیرای نر سیلکا ماین اومده مردم در رفته سر برادر عزیز شیرای نر رقم 1 موندگه رقم 1 گیره شیرای نر کارتر کشین اکای بردین جان خطی اکای سالمون برادرو یکا بگی اکای زایندین یکا بگیریم گاب نیست برادر عزیز اکای سالمون هم مقصود همون اکای سالمون مروی کرده اکای جچی که پای اکای آدیبک نودیبک اکای نودیبک اینجا ترینکای توجیکه برادر عزیز رقم یا رقم 300 روبله 1800 روبل ویگرش میکنی قرطات بلند بره 1800 روبل با 300 روبل ویگرش میکنی چو اکای زایندین چی میگه؟ 3000 اکای بحردین هم 3000 اکای بحردین اومد چه؟ کجون واتساپ تمام اکجان ولی خبر میگیرم بچه ها چه خبر میگیرم غریبی مدیا خوش آمدی اکای غریبی مدیا اکای نودیبک برادر عزیز بری بالا بی نمره کارت زکریپیت کرده یا من اینجا نوشته پوین تاچ پوکر بی نمره واتساپ کارت نوشته میتونی همینو پارتو چک شده واتساپ رقم 1 موندگه برادر رو اومد اکای بردین جان سومد اومد چند سومد 3000 علیکت با سلام اکای بسپرادل بچه علیکت با سلام زنده باشی اکای رقم 1 اکای کی گریپ اونجا اکای 1 نگریپ اکای زنی رقم 1 برادر رو کی میگیره علیکت با سلام اکای مگه خوش آمدی برادر عزیز رقم 1 خوله خوشمند و مرحمت برادران می نویسیم لایک های بسم هم میزنیم میدرویم رقم 1 موندگه رقم 1 هم میگیریم سراز بازیش هم میگذرونیم
برادرای عزیز همه کسا خوش آمده. شیرونم 11 نفر شدیم. برادرای عزیز خوش آمده. رقم یک برادرای اون تبگیر قرطره کشیم. اکای مگه خوش آمدی برا بخونتی خود دارم برا گب نیست اکا جون. چند سومیه است 300 روبله. اکای مگه 300 روبله برادر 1800 روبل بگیرشه. رقم یک موندگی های اکای نودیربک ایرا چخیل میبریم فهمونین. اکای نودیربک برادر رقم یک موندگی نمانم 300 روبل سری رقم 1800 روبل بگیر شاید. برادر عزیز همین بورد کردی بچه ها چه رقم دمی بلند آمد بورد نکنی 1800. برادر همین بورد کردی اگر بودی نفهمی هم خودم میگم کدام رقم بورد کرد اگر بود ایفیر نشان میتیم. برادر عزیز 13 14 نفر شدیم بچه ها چه رقم یک موندگی کی میگیره قرطره کشین. لایک های بسیما برادران میمونیم. لایک های بسیما میمونیم. رقم یک بگیم ماده یکون سوم شوه. اکا جان میتونیم بازی میکنیم. اکا جان بازی سوم ندارم. اکای بردین جان رقم یکم اکای بردین ده بنویس. رقم یکم اکای بردین سرش دادم بوده. تمام اکای بردین زنده باشی برا جان. اکای بردین شیرین هره یار تو سارا بازی میکنیم گفتو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای شمس رقمی 4 و 3 1200 روبل 1200 روبل داره. اکای سلمان رقمی 7 و 5 0 0. اکای بهردین رقمی 6 2 1 2100 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شما. برادر عزیز رفتیم. این اکای شمس چانس مرتگی بود. اکای شمس 1800 1800 کسی میزنه برادر آش شما. رفتیم. رقم یک رقم یک 3 ولید. رقم دو رقم دو 20 رقم 3 رقم 3 22 تا. رقم 4 رقم 4 10 تا. رقم 5 رقم 5 برادر 22 تا. رقم 6 رقم 6 برادر 10 تا. رقم 7 رقم 7 برادر 22 تا. برادرای عزیز رقم 1 با 3 ولید بچه اوچه آش شوا شیرینر آش شوا. یک نظرش نگرید. بله اکای بردین یک نظرش نگرید من این برید 71 6 2. برادرای از می نویسیم رقم را شیرای نه 70 رقم چند بود 4 و 3. رقم 7 و 5 برادر خالی. رقم 7 و 5 کی میگیره. رقم 7 و 5 7 و 5 برادر خالی. یگان خواهشمند باشه مرحمت. رقم 7 و 5 اکای سلمان جیلانی باشه مرحمت. گفتم کو بردین رقم 1 برای ما گرفتی یا نه برات. گفته زنده باشی اکای محمد خوش آمدی برات. برادرای از رقم 7 و 5 کی بگیره قرطره کشین. رقم 7 و 5 شیرای نر کس بگیره مرحمت. رقم 7 و 5 برادرای عزیز لایکو رو میمونیم. رقم 7 و 5 خولیه. بردین برای خودم گرفته بدم گفته رقم 5 میزنه بگیره بچه ها. بله برادرای از رقم 5 و 7 خولیه شیروی نر کسی خوشمنده مرحمت.
ولی اکای نودربک دشانبه سیتی هست برادر عزیز در واتساپ ما نویسون نمره دشانبه سیتی را میپرتیم تو اکای نودربک شیرینر کارتای دشانبه سیتی هم داریم رقمی 75 اکای نودربک گیر بچه و چه رقم تا بعد در کارتای دشانبه سیتی سم تا پرتو اوای رقم برادرو گیره شیرینر رقم گیره اوای بعد کارتای دستمتون پرتی مقصد نه بی برادر سما می پرتای می بیای کی پول رقم گرفتین بله برادرای عزیز شیروی نرم می نویسیم رقم را شیروی نرم رقم را می نویسیم برادرای عزیز رقمی 75 کی بگیره شیروی نرم کارت رقمی 75 برادرها چون اینو چیلی مادش نیست چون کردن بچه هم خبی 25 اگه رقم یکون سم ندارم آزی سمشه سمانده ما تمام رقمی 5 اکای سماندری گلس برای جان اینا برای خیلی بچه بچه ها شد رقم 5 رقمی 7 عزیز رقمی 7 رقمی 7 کی میگیره شیرو اینا رقمی 7 رقمی 7 برادرای عزیز رقمی 7 کی میگیره اینا یک از گیره خرطه را کشیم رقمی 7 اکای سوپر چلاوک خوش آمدی اکای سوپر چلاوک برادر سلام و علیکم با سلام اکای سوپر چلاوک نمره واتساپ کارتا بری بولو دا اکای سوپر چلاوک کسی میزنه برادرای عزیز 1800 روبل اوش شوشه بچه چه کسی میزنه اوش شوه یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای همین برادرای استماشون بیاد تمام خاطر را میکشیم اکای سوپر چلاوک برادر سمود آمد میخونیم رقم را اکای بردین رقم 621 3000 دوره اکای شمس رقم 43 600 روبل دوره اکای سمندری رقم 500 اکای سوپر رقم 700 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نراش شو 1800 روبل رفتیم رقم 1 20 رقم 1 رقم 2
رقم 2 31. رقم 3. رقم 3 20. رقم 4. رقم 4 21. رقم 5. رقم 5 برادر 11. رقم 6. رقم 6 برادر 20. رقم 7. رقم 7 برادر 23 تا. برادر عزیز رقم 2 برادر با 31 آش شوه بچه های اوچه هدر و 800 روبل دیگه داره آش شوه. من نویسم شیرای نر کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت 62 اکی بحردین شمس پافتور. رقم 157 برادرای از اکی سوپر برادر پست باشی پست بنویس بچه اوچه. رقم 157 برادرای عزیز کی میگیره؟ رقم 157 برادرای عزیز در افیر 13 نفر این برادرها لوبای تشما حقی گرفتن دوره. برادرای عزیز رقم 157 رقم 157 برادرها کسی میگیره مرحمت. گاب نیست اکای سمندری شیر نر زنده باشه آش چا بچه و چه 100% در کار نیست برادر زنده باشی. برادر از رقم 517 رقم 157 شیروی نر کسی خوشمنده مرحمت. رقم 157 یکم خوشمند است برادر از رقم 157 عدیدست و علیکم با سلام خوش آمدی برادرو. اکای دست رقم 5 1 و 7 برادرای عزیز یاد دست گیریم. بله بله اکای سوپرمون راست میگه سوپر چلوبک راست میگه برادرو دستگیری شوه. اکای دست خوش آمدی برادرو یک تا آمده استیم. برادرای از رقم 7 1 کی میگیره 7 1 اکای بسپلا دلبی شیر برو یعنی اکای بعدین بله اکای ابو خوش آمدی اکای ابو رقم 1 و 7 موندگی های گل در بالای خره توجیکستان دیگر دختراش گلی تره کرته بازی شعری نره شاگید با پیش زنده باشی اکای محمد بگیره براتو رقم سرش کنیم. بله برادرای از رقم ها را میگیریم سر میکنیم شعری نه رقمی 7 1 موندگی رقمی 7 1 یگان خوشمن است مرحمت. اکای دست اومد رقمی 7 1 برادرو شیرای نه لایکو رو اوای برادرو لایکو رو فراموش نمیکنیم اون لایکای باباگی رو میمونیم. رقمی 7 1 برادرو خولی خوشمند و مرحمت. رقمی 7 1 برادرای عزیز می نویسیم شیرای نر ابو بگی آخی اگه رقم. بله بله اکی ابو جان گیر شعری نر بوزی اگر که بچه ها چه اکای کبرا نتوفتی
برادرای عزیز چی گفتنیم شیرای نر مقصد برادر جانو یک دو روز پس برادرها من همین ترینکه برادرای عزیز در یک کنال دیگه میشه بچه اوچه خواه برادرها من اول سیلکش هم میپرسون برادرای عزیز میتونه برادرها بدریم پس شد چکنیم بچه اوچه من یک دو روز پس دو کنال میشویم دایوما برادرها من همین کانال های برادرای عزیز میتونه برادرها دوره پس چکنه دستگیری کنه شروع نر یا همه بنارسکی ترینکه سر میکنیم ده همیم اکای محمد گاب رودی بچه مدن برادرای از رقمو را می نویسیم شیرای نه رقمو را می نویسیم گوش که استم بشه باش سازه اما نشته که برادرای از دستگیری میکنیم شیرای نه رقم یک و ها شیرای نه زمان بشید خوش آمده برادرها همه کسا خوش آمده برادر عزیز خوش آمده من نویسیم برادرها رقم یک هفت فولیه خوشمند و مرمه برادرها در افیر 11-12 نفریم لایک های بیستم هم میزنیم میدرویم رقم یک درام میگیریم نه ما 100% تاور سوده دیگه سلامت خوبه اما تنجا برادرها می نویسیم رقم برادرای از رقمو را می نویسیم شیرای نه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت رقم یک و هفت خولیه رقم یک و هفت برادر خولیه خویشمند و مرحمت رقم اکای شدمون اکای شدمون خوش آمدی برادرای از رقمو را می نویسیم رقم یک و هفت خولیه شیرای نه رقم یک و هفت برادر خولیه خویشمند و مرحمت رقم یک و هفت رقم یک و هفت کسی میگیره مرحمت برادرای عزیز شانسی میای
اکای عبدالصادق برادر عبدالقادر اکای عبدالقادر 300 روبله برادر 300 روبله 1800 روبله بگیریشه رقم 1 و 7 موندگی خواهی براد هر شبی که خواهی یاد شبی که بچه اوچه برادرای عزیز 13 نفریم چرا نه رقم 1 و 7 موندگی خواهشمند و مرحمت تمام رقم 7 برادر خود اکای عبدالصادق اسم پرفیم عبدالقادر اکای عبدالقادر اکای زندین براجون خیلی که بچه اوچه هر که برادر است که چه برادری عزیز خیلی چه میکنی برادر یک ساعت پس برادر بله برادر عزیز حالی برادر ببریم مسکو هم به فکرم کار دن یا نه اومدن ای کار چه خلیان به همون خاطر برادر این روز افیر سر داد نبدیم یا بید برادر رو نه سر دادیم شروع نر اسمش مدگی نیست هم پنجه که دست اومدگی اکای عبدالقادر برادر عزیز سم تا پرتو بچه اوچه برادر عزیز رقم 1 اکی میگره شروع نر رقم 1 خولی قرطه را کشیم تمام براد رقم 1 اکی میگره برادر عزیز قرطه را کشیم رقم 1 برادر عزیز رقم 1 اکی میگره چند سمیه برادر 300 روبله اکای بیژن شما دی اکای بیژن اکای بیژن شما دی براد بیژن رقم 1 بگی گم نیست اکای بیژن شما دی اکای بیژن برات اکای بیژن هم میشنم اکای بیژن جون قطعی اکای کی برادر سموک کارت 300 روبله اکای بهردین برادر رقم 1 اکای بیژن گیری پیش خود برادر جون نویسون تمام اکای بیژن هم شینر بوزینگری سخت هست سونیا برادر اومد عبدالقادر اومد 300 روبله اکای بیژن جون تا پرتو شینر خطر را کشیم سم دامد اکای عبدالقادر سم دامد برادر عزیز پرت افتون اکای عبدالقادر اومده اکای اوش بهردین
بله برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش باشه بچه بچه. اکای بیجان جون تسترش گیر بچه بچه. اومد بیجانسمش. میکشیم شیرای نر. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. برادرای عزیز شیرای نر کسی میزنه بچه و 4800 روبل آش و رفتیم. اکای بحردین رقمی 62 4200 را. اکای شمس رقمی 4300. اکای عبدالقادر رقمی 700. اکای بیجان رقمی 100. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش و بچه و چه رفتیم. رقمی 1 10 تا. رقمی 2 21 تا. رقمی 3 20 تا. رقمی 4 رقمی 4 11. رقمی 5 رقمی 5 11. رقمی 6 رقمی 6 20 تا. رقمی 7 رقمی 7 برادر 21. برادرای عزیز رقمی 2 قطعی رقمی 7 برادر واره کنگه کسی خوشمنده مرحمت 900 روبلی بود روی بچه بچه 5700 روبل برادر ویگریشه. نه برادر رقمی دی هم واره ده. برادرای عزیز رقمی 1 3 4 5 6 خوله شیروی نر کسی خوشمنده مرحمت برادر واره شده. رقمی 2 قطعی رقمی 7 برادر واره. یگان خوشمن هسته واره مرحمت برادرای عزیز واره بود روی یگان کس هسته. برادرای عزیز رقمی بیجان رقمی 1 و 5 گیر بعدی همین تمام گب نیست. اکجان رقمی 1 و 5 اخته اکد بیجان گب نیست. برادر 900 روبلی بره یگان خوشمن هست شیروی نر میدرویم برادر بره. رقمی 1 3 4 5 6 برادر بره شده 900 روبلی کسی خوشمند مرحمت. یگان خوشمند نباشه برادر از در 2 آدم میکشیم قرطره شیروی نر در 2 آدم قرطره میکشیم. بکش تمام اکجان در 2 آدم نباشه میکشیم. رقمی 2 قطعی رقمی 7 برادران میکشیم قرطره. یگان خوشمن نباشه برادران میکشیم قرطره. رقمی فاکر کی اکای ابو بکر ابو صدیق اکای عبد صدیق عبدالقادر 2 7 2 7
2 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 карта бардору намҷа меиста касе мезана шерои нар оша оша бачаи оча рафтем акай бардин рақами 2 4 200 дори акай абдуқодир акай абдуқодир рақами 7 00 бародари аз касе мезана оша рафтем рақами 2 рақами 2 21 рақами 7 рақами 7 бародаро бо 21 бо варра шуд черои нар бо варра як бор дига бачаи оча мекашем зинда боши акай бардин акай беҷан рақами чанд гуфтага баъди вара чӣ мега начаспон ха акай чӣ хел мекунӣ ака як бор дига мекашем бачаи оча касе мезана оша шерои нар $900 рубля акай нажибулло бародар $900 рубля рафтем 2 7 2 7 2 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 карта намҷа меиста бародар акай нажбидин бародари азиз $300 рубли конай бародар оли барра шеринар барра шлега акай бардин рақами 2 бародар 4200 дори акай абдуқодир рақами 700 бародари азиз касе мезана 1800 21 рақами аб бародаро 10 та рақами 2 акай бардин бародар 1800 оша ба 21 ошава рақами чанд акай бежан 1 5 акай бежан акай бачаҳои ёш бас кунетон гуфтесай бародар чай рақами 2 7 акай баҳриддин рақами 3 акай медис рақами акай бачаҳои ёш бас кунетон бародар рақами 4 6 мон 4 6 акай 4 6 рақами 4 акай бачаҳои ёш бас кунетон рақами 6 монд рақами 6 рақами 6 акӣ мегира бародарои азиз рақами 6 холия рақами 6 рақами 6 да бародаро ягон хоҳишманд боша марҳамат шерои нар менависем рақами 6 акӣ мегира шерои нар рақами 6 холия рақами 6 акай баҳриддин 300 рубл садриддин омад 300 рубл қурбоналӣ омад садриддин омад рақами 4 акай бачаи ёш бас кунетон бародари азиз бачаи ёш ба номи кӣ мебия бародар симуд ба номи кияй садриддин омад симуш омад акай садриддин бародар симуд омад қурбоналӣ омад
چند وقت پلنگ خولی چند روبلیه بوزی 300 روبلیه برادر 300 روبل تمام بچه قربان علی چند وقت 300 انا کاکای بجان اکی بجان 600 روبل اومد برادر عزیز سومی هم اومد شروع نر کسی میزنه بچه اوچه آش باشه مقصد برادرها که پفتا رفتن نگیره شیرون نر چی دیوترک پرته برادرها همجا ایسا کدام میگیریم برادر سومتونه برد کدی برادر بولوش دا موندن میگیریم بوی دادی برادر مینوس چیدن میگیره بله بله اکی بیجان جان اومد اکی پلنگی برادر شیر نر خوش اومدی اکی جان 300 روبل برادر عزیز یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکی بیجان رقم 1 و 5 0 0 اکی بحرین رقم 2 7 6 500 دوره اکی مدس رقم 3 0 0 اکی بچه های یوش برادر رقم 4 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه 1800 اوشوا رفتیم رقم 1 رقم 1 31 تا رقم 2 رقم 2 21 تا رقم 3 رقم 3 10 تا رقم 4 رقم 4 11 تا رقم 5 رقم 5 11 رقم 6 رقم 6 22 تا رقم 7 رقم 7 برادر 20 تا برادر عزیز رقم 1 اکی بجان اوشوا تا براجان 31800 روبل داری اوشوا پفتور باشه برادر پفتور نویسه شیروی نر کسی پست میکنه برادر پست نویسه 2 6 اکی بحردین برادران می نویسیم شیروی نر می نویسیم رقم را 3 و 4 اکی میدس اکی کی بود امی مت فقط 3 میگیره 4 اکی بچه های یوش بچه های یوش رقم 4 میگیری یا پستی برادر اکی میدس میگیری رقم 4 اکی میدس بنویس بیجان 5 توقع گیر تمام رقم 5 اکی بیجان رقم 1 و 7 اکی میگیره رقم 1 و 7 خولیه رقم 1 و 7 600 روبل اکی صدردین آمد صدردین اکی میدس برادرای از رقمی 7 1 خولیه شیروی نه رقمی 7 1 خولیه خویشمند و مرحمت رقمی 7 1 اکی دلی جون رقمی 7 خوش آمدی اکی دلی جون رقمی 1 کی میگیره رقمی 1 خولیه رقم 1 اکی بچه های یوش تمام برادرو اکی دلی جون قطعی اکی بچه های یوش برادرو سموتون پرته شیروی نر اکی بچه های یوش هستیم شما اکی دلی جون بچه ها چه تیستره کشی خاطره کشیم برادر
برادرای عزیز همون لایک ها را میمونیم شیروی نر همون لایک موندن به اسم بچه و چه لایک ها را مونه برادرو اکای دلی جون بچه و چه تسترش گیرشیل نر اکای دلی جون 300 روبل اومد 0-0 رفتیم برادرو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای بردین رقم 26 4500 4500 دوری اکای مدرس رقم 34 00 اکای بیجان رقم 5500 دوری اکای بچه های یوش رقم 100 اکای دلرجان رقم 700 برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نر اوش رفتیم رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 11 رقم 5 رقم 5 22 رقم 6 رقم 6 30 تا رقم 7 رقم 7 20 تا برادرای عزیز رقم 6 بس 30 برادر آش شود برادر عزیز 1800 روبل داری آش شود پفتار باشه می نویسیم برادر پفتار اکی بودم رقم 6 اکی بردین آش شود براد اکی بردین آش شود بردین 22 اکی بردین چیکار میکنی اکی بردین جو رقم رو میگیریم 62 اکی بردین اکی بیجم بنویس برادر اکی دلیر برادر اکی مدرس اکی بیجم برادر از رقم رو نویسی قرطه را کشیم شیروی نر یک 7 و 5 اکی بیجم 7 و 5 برادرای از رقم 1 3 4 موند 1 3 4 کسی خوشمنده مرحمت 1 3 اکی سوروب خوش آمدی اکی سوروب 1 3 اکی سوروب رقم 4 برادرای از رقم 4 اکی میگیره رقم 4 رقم 4 اگم خوشمند است برادر مرحمت رقم 4 گیره بچه و چه رقم 4 برادر خالیه رقم 4 برادر کی میگیره خرطه را کشیم شیروی نه رقم 4 اکی بچه های یوش اکی سوروب 600 بلومات اکی سوروب جان ستون بده آمد برد اکی بچه هایش بچه های چه سنتا پرتو اومد اکی بچه های یوش اکی سوروب مشروب یه بچه های یوش 300 بلومات
پس بزنه برادرای عزیز اوشاشه شروع نر. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. میخونیم. اکای بردین رقم 625 و 700 دوری. اکای بجان رقم 75 900 دوری. اکای سوراب رقم 1300. اکای بچه های یوش رقم 400. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشوا 1800 بود. رفتیم رقم یک. رقم یک 20. رقم دو. رقم دو 20. رقم سه. رقم سه برادرها 12. رقم 4. رقم 4 10. رقم 5. رقم 5 برادرها 22 تا. رقم 6. رقم 6 21 تا. رقم 7. رقم 7 برادرها 10 تا. برادرای عزیز رقم 5 برادرها با 22 اوش شود. شیر نر اوش شود 1800 بود دوری. پفتار باشه برادرها پفتار می نویسیم. شیروی نر پفتار باشه پفتار می نویسیم. دو ششکه بردیم. پفتار یک سیاکه سوراب. اکای بیجان چو کدی برات بنویسی اخی. پفتار اکای بیجان 750. رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 خولیه. رقم 4 اکای سوراب واسه شما. رقم 4 برادرها کی میگیره؟ رقم 4 خولیه. رقم 4 برادرها کی میگیره؟ رقم 4 خولیه. شیروی نر می نویسیم رقم 4 خولیه. برادرای عزیز رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4. رقم 4 خولیه. شیروی نر میگیریم برادرها قرطه را میکشیم. رقم 4 برادرها نویسه شیروی نر. رقم 4 برادرای عزیز یگان خوشمن است. برادرای عزیز 9 10 نفریم رقم 4 خولیه. شیروی نر می نویسیم رقم 4 را می نویسیم. یگان خوشمن رقم 4 دا باشه مرحمت. رقم 4 برادرها خولیه. نه اکا علی جان نمیشه بچه بچه. اکا علی خوش آمدی. رقم 4 برادرای عزیز رقم 4 را کی میگیره؟
رقم 4 برادران یگان خواهشمند باشه مرحمت. پلنگ یه 5 روبل دارم پرتموش اگر صد تلش نه که پلنگ جان بچه چه نمیشه. رقم 4 برادرها کی میگیره؟ رقم 4 خالیه. رقم 4 کسی میگیره مرحمت برادرای عزیز. رقم 4 برادرای یگان خواهشمند است شروع نه. رقم 4 خالیه مرحمت کنه. کسی جلند داره مرحمت. رقم 4 کسی رو بدیم. رقم 4 کسی رو کسی رو اومد میشه 300 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 بخونیم. اکای بردین رقم 2 و 6 5100 رو بگیری. اکای سوراب رقم 1 3 4 0 0. اکای بیژن رقم 7 5 200 داری. برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر آش شوه 1800 رو بگیری. رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا. رقم 2 رقم 2 11. رقم 3 رقم 3 20 تا. رقم 4 رقم 4 برادر 22 تا. رقم 5 رقم 5 برادر 10 تا. رقم 6 رقم 6 برادر 11 تا. رقم 7 رقم 7 برادر 10 تا. برادرای عزیز رقم 1 قطعی رقم اکا اینجا من تماشکر ایسام سود رفته. برادر از رقم 1 قطعی رقم 4 برکه رگه شیروی نر کسی خواهشمنده مرحمت بدروی. برادر هر دی رقم ها اکای سورو بای برادر عزیز یگان خواهشمند باشه بدروی نباشه برادر دا اکای سورو بسیمت تیم. اکای بیجان اکای بحردین برادر خواهشمند باشه مرحمت. رقم 2 اکای بحردین 900 روبلی برادر واره. اکای بیجان میدروی برد. اکای بیجان اکا بحردین بدرو. اکای بیجان میدروی شیر نر.
اکای محمد سفر خوش آمدی برات. خوب کنیم سوال یک شد مونده. تمام نباشم اکای بیجان در 3 رقم برادران میکشیم. 1 2 3 4 1 2 4 در برادران میکشیم. کسی میزنه 2100 روبل میپکم. اکای بیجان در واتساپ ما بچه ها چه بنویس سمتروی کنیم. یک دو چهار 1 2 4 1 2 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 خرطه بردارمونه اینجا میسته میخونیم. اکای سوراب رقم 1400 اکای بهردین رقم 2 4200 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شروع نه 2100 روبل آشوا. رفتیم رقم 2 رقم 2 22 تا. رقم 4 رقم 4 20 تا. برادرای عزیز رقم 1 و رقم 2 برادر با وارش چلوی نه. یگان خوشمن نباشه برادر رقم 14 با میکشم شیروی نه. رقم 14 یگان خوشمن نباشه در 2 هم میکشم. رقم 14 برادرای هم کس میدرو کش اکی سوروفته. تمام اکی سورو برادر میکشیم. 1 و 2 کسی میزنه برادر 2000 هم 2100 روبل بچه چه آشه. اکی بیجان برادر اگر خود باشی بچه چه در واتساپ خود نویسنده باشی براجون یا دمک بچه چه اکی بیجان همین قرطه را برادر کشم سمتروی میکنم شیر نه. تلفن راست کن. رفتیم 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 قرطه این همجا میسته. میخونیم برادرای عزیز. اکی سوراب رقم 100 اکی بهردین رقم 2 4200 روبل داری. برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نرو شود 2100 روبل. رفتیم رقم 1 10 تا. رقم 2 رقم 2 هم برادر 10 تا. یک بار دیگه بچه رو چه میکشیم خرطه را. یک دو یک دو یک دو
یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده 11 12 13 14 15 تا اینم جمعه است. برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر آشا بچه و چه همو سوم همو رقم برادر دو رقم با اصلا هم کشیدیم رفتیم. رقم یک رقم یک 3 کرول. رقم دو برادر 20 تا. رقم یک برادر با 3 کرول آش شود تا بچه و چه 2100 روبل داری آش شود. رقم دو اکای بحردین. رقم دو اکای بحردین برادر از می نویسیم. رقم یک و 3 اکای سورو. رقم ها را می نویسیم. شیروی نر کسی میگیرم مرحمت رقم ها را بنویسه. رقم 3 5 6 7 خولیه 3 5 6 7 خولیه برادر عزیز یکم خوی رقم 4 5 6 7 خولیه یکم خوش من باشه مرحمت رقم 4 5 6 7 اکای به جنجان نبراجان سم تراوی میکنم. شاب جون وره نه اکای شاب جون وره نیستای بچه بچه وره نیستای. رقم 4 5 6 7 موندگه اکای شاب جلانی باشه مرحمت. رقم 4 5 6 7 موندگه اکای شاب. سلام رجا مرود و علیکم با سلام اکای رجا مرود خوش آمدی. 4 5 6 اکای شهاب. اکای بیجن سمش چند سمه 2100 خطان. رقم 7 کی میگیره شیروی نه رقم 7 خولیه. رقم 7 برادرها کی میگیره رقم 7 خولیه. رقم 7 اکای پرینس. اکای پرینس خوش آمدی برادر. رقم 7 اکای پرینس. سمو را میپرتیم شیروی نر. تمام اکای شهاب جان تسترش که بچه و چه خاطر اکشیم. جون اکای شهاب اسم شما داشت 900 روبل. 300 روبل دیگه اکای
درست اومد تمام مکت پرینسه کسی میزنه شیرو اینا رو شوا 5 2 5 اکا صدرالدین 5 2 5 اکایی رفتم اکا برادر به نام صدرالدین 5 2 5 525 روبل اکا به نام صدرالدین آمده عبرتی عزیز اکا این بیت رقم کلی است برادر میشه بنابی اکا جان اول رقم خالی شاشر نر حالی خالی میشه آمد برادرای عزیز سموتون آمد اکای پرینس خطی اکای شاب جان آمد سموتون 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای بردین رقم 2 3900 روبل داری اکای سوراب رقم 1 3 1 500 داری اکای شهاب رقم 4 5 6 0 0 اکای پرینس رقم 7 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوش شوا رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا رقم 2 رقم 2 12 رقم 3 رقم 3 11 رقم 4 رقم 4 10 رقم 5 رقم 5 10 رقم 6 رقم 6 10 رقم 7 رقم 7 برادرها 10 رقم 2 رقم 1 برادرها با 22 اوش شود تا بچه اوچه 1800 روبلی دیگه داری اوش شود اکای سورا باش شود 1 3 هفتار اکای شهاب هفتار 4 5 6 رقم 7 اکای پرینس اکای بردین نمیگیری برادر رقم 2 تا اکای بردین رقم 2 را نمیگیری اکای مدرستیم رقم 2 اکای بردین اسم ندارم اکای منز شیر نر یاد امک بچه های اوچه توقت شیر نر رقم خولی میشه برادری عزیزم شهاب سو میپرتو شهاب پاکتو 300 روبل اومد پرینس هشم شیروی نر 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای سوراب رقم 1 3 2700 روبل داری اکای پرینس رقم 7 0 0 اکای شهاب رقم 4 5 6 0 0 اکای بهردین رقم 2 3600 روبل داری برادرای عزیز کسی میدانه شیرانه را شوا رفتیم رقم 1 رقم 1 21 تا رقم 2 رقم 2 11 رقم 3 رقم 3 برادرها 31 تا رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 برادرها 30 تا رقم 6 رقم 6 برادرها 20 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 33 تا رقم 7 اکای پرینس بچه اوچه 1800 روبل آش شود برادر جان با 33 رقم 7
هفتار یا اکای سوراب هفتار شاب هفتار سوراب هفتار اکای شاب جا موندم پس تو دراشته تمام اکای پرینس هفتار اکای کی اکای مدس رقم 2 موندگه میگیری رقم 2 را اکای مدس رقم 2 تمام اکای بردینجان گپ نیست رقم 2 اکای اوک رقم 2 رقم 2 را برادر اکای مدس گریف برادری عزیز اکای شاب جان اکای مدرس گریف برادر جان میگیری گفتم شد گفت اوک برا جان گریف همه پفتوره اکای مدرس بنویس یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت کسوم پارتیا اکای شاب جان سوم تا پارتا اکای کی با اومدگی اکای منس نداره اکای منس 525 اومدگی دو رقم نویس یه رقم شنویس با یه رقم دیگه دو رفته نویس تمام برا جان تمام براتی عزیز رفتیم یه بار میخونیم بیا جا که شابان آمور کری اکای شاب رقم 45600 اکای سوراب رقم 13 روبل داری اکای پرینس رقم 7 1500 روبل داری اکای مدرس رقم 2 300 روبل داری برادرای عزیز کسی میدونه شروع نر آشه بچه بچه رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 20 تا رقم 3 11 رقم 4 20 تا رقم 5 21 تا رقم 6 رقم 6 10 تا رقم 7 رقم 7 22 تا رقم 7 برادر آشوتا رقم 7 کیه اکای پرینس برادر 1800 روبل دیگه آشوتا من برادر 22 اکای شاب جان 900 روبل بچه چه میپرتوی پرینس اکای پرینس بنویس اکای پرینس هفتار تمام اکای شاب رقمی 5 پس نکنی بچه چه رقمی 5 برادرها کی میگیره رقمی 5 رقمی 5 کی میگیره رقمی 5 بگیر گفته اکای پرینس هزار دوستان هزار دوستان
ما چانسم دارم میگه اکای بهردین. اکای بهردین جان 3600 روبل بچه ها چه پول داری اکای بهردین 3600 روبل. اکای پرینس بچه ها چه رولی برادر جان میخونیم شعری نه رولی میخونیم چانسم داری اکای پرینس. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت رقم 5 گیری تبا خودت گیر آخی رقم 5 اکای پرینس ده بنویس ما تیاد 3 برش بتیسم اینجا اکای شهاب رقم 4 6 800 روبل داره اکای سوراب رقم 1 3 1500 روبل داره اکای پرینس رقم 7 5 2700 روبل 2700 روبل داره اکای مدیسن رقم 2 0 0 7 کسی میزنه برادر 1800 آشوا رفتیم رقم 1 رقم 1 12 رقم 2 رقم 2 11 رقم 3 رقم 3 21 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 11 رقم 6 رقم 6 برادرها 10 رقم 7 رقم 7 برادرها 20 اینجا برادرای عزیز رقم 3 برادرها با 21 آش شوا بچه ها 4800 روبل آش شوا رقم 3 با 21 آش شوا یک سپ هفتاد اکای شهاب رقم 4 4 5 پست رقم 7 پرینس رقم 7 هفتاد اکای پرینس اکای شهاب رقم 14 در اومد اکای سوراب هفتاد خیک 3 اکای شهاب رقم 2 رم گرفت رقم 5 و 6 رقم در برادرای عزیز رقم 5 و 6 رقم 5 و 6 خالی های اکای بهردین رقم 5 و 6 خوش آمدی اکای بهردین اکای بهردین 5 و 6 کسی میزنه برادرای عزیز آشا شرونر یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای سوراب رقم 1 3 2700 روبل داری اکای پرینس رقم 7 2400 روبل داری اکای شهاب رقم 4200 اکای بهردین رقم 5 و 6 3000 داره برادرای از کسی میدانه شروع نر آشا رفتیم رقم 1 رقم 1 10 رقم 2 رقم 2 21 رقم 3 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 21 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7
رقم 7 برادرها 22 تا. رقم 7 کیه؟ اکای پرینس رقم 7 با 22,800 روبل آش شود. اکای پرینس آش شود. چوکادی اکای حبیب تجیخ شامدی. اکای حبیب تجیخ شامدی براد. هفتور یک سه هیچی. اکای حبیب تجیخ هم داشتیم. همین 7 پرینس حبیب تجیخ یا واتساپ ما دا زنگ بزن بچه ها. چه واتساپ دا زنگ زن به یکون نمر. رقم 254 برادران موندگی خواهشمند و مرحمت. رقم 254 کی میگیره برادرای عزیز؟ رقم 254 رقم 254 برادران خالیه. خواهشمند و مرحمت. رقم 254 26 اکید بحردین. رقم 54 برادران خالیه. رقم 54 کی میگیره؟ رقم 54 من نویسم شروع نه. رقم 54 خالیه. یگان خواهشمند باشه مرحمت. رقم 54 خالیه برادرای عزیز. رقم 54 5 بگیر سرکت پرینس. رقم 4 برادرای عزیز. رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 رقم 4 برادرای عزیز خالیه. رقم 4 کی سورو. اما سندورا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای بردین رقم 6 و 2 2400 داری. اکای سوراب رقم 1 و 4 1 و 3 و 4 1800 داری. اکای 22 تا. رقم 2 رقم 2 11 رقم 3 رقم 3 10 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 12 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادرها 21 تا. برادرای عزیز رقم 1 برادرها با 22 آش شوه 1800 روبل دوره آش شوه. رقم 2 اکای بحردین. عکس پفتور اکای سورو 7 پرینس
برادرای از رقم 456 رقم 456 یگان خواهش من باشه مرحمت. رقم 456 برادر خالی رقم 456 یگان خواهش من باشه مرحمت. شیروی نر گیره برادر قرطره کشین. رقم 67 برادرای از رقم 67 رقم 67 برادرای از یگان خواهشمند است. رقم 67 رقم 46 رقم 46 برادرای یگان خواهشمند است. رقم 4 اکای سورو. بله اکای پرینس. بله براجان. بله رقم 6 کی میگیره شیروی نر. رقم 6 رقم 6 رقم 6 اکای باردین رفتی. برادر رفتی. برادر رفتیم. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 یه بار میخونی. رقم 2 اکای باردین گیری. رقم 6 دیگه اکای باردین 2,6800 روبلی داری. اکای سورو 1 3 4 2700 روبلی داری. اکای پرینس 7 و 5 3000 روبلی داری برادر عزیز. رفتیم. رقم 1 10 تا. رقم 2 21 تا. رقم 3 10 تا برادرو. رقم 4 رقم 5 رقم 6 30 تا. رقم 7 20 تا برادر عزیز. 20 تا. رقم 6 برادر عزیز با 30 آش شوتا برادر عزیز. رقم 6 اکای بحردین آش شوتا با 30,800 روبلی داری برادر عزیز. برادران می نویسیم. رقم های پفتور هم می نویسیم. یک 3 اکای سورو. یک 3 اکای سورو. که دیگه چیکار میکنی اکای باردین؟ که همین خیلی رقم 22 میگه خلصانه شد بوزی. رقم 6 اکای باردین پاس اکا. تمام اکای پرینس پاس.
برادران می نویسیم رقم 2 4 5 7 خوله خوشمند و مرحمت. گرد مثل اکای پرینس در واتساپ بیمون نویس شیرینات. زنده باشی اکای سوراب، زنده باشی شیرینات. چون میگه که سورو گرگه هم میگم مردم. چی با که سوراب جان شعر نر برای چی شعر نر؟ آخه رقمش 22 برامد یک اکای بردین رقمش 30 هم. که پرینسی از رو اینم جا کنم سندگیم شد اکای پرینس 3000 روپلی. برادران می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم رقم 2 4 5 7 خوله خوشمند و مرحمت. اکای سوراب شیری نره گب میتیا. گیریه مردم میگه برادران می نویسیم یا چی می نویسیم؟ 3000 که پرینس بله اکای بردین نو شوخی پروست اکای برادران زیق نشان گفته شوخی میکنیم یا هم خیلی. برادرها در پیر 8 9 نفریم لایک های بیسم هم میزنیم پبراتسکی میزنیم میدونیم رقم 2 4 5 7 هم میگیریم بوزیرم میگذرونیم. برادران می نویسیم یا چی می نویسیم؟ برادران می نویسیم یا چی می نویسیم؟ برادران می نویسیم رقم های خودی را می نویسیم. برادران می نویسیم یا چی می نویسیم؟ برادران می نویسیم رقم 2 4 5 7 خوله خوشمند و مرحمت.
برادران بنویسیم یا رقم 2 4 5 7 خله خوشمند و مرحمت. و علیکم بر سلام اکای واسه جان، خوش آمدی برادری عزیز، خوش آمدی. رقم 2 اکای واسه. برادران بنویسیم رقم 1 رقم 4 5 7 خله خوشمند و مرحمت. اکای واسه جان هستی همینجا در برادر عزیز؟ برادران بنویسیم چی بنویسیم رقم 4 5 7 خله خوشمند و مرحمت. اکای اسکر علیکم با سلام برادر عزیز، خوش آمدی برادر عزیز. رقم 2 اکای اسکر مونم اومد. برادران بنویسیم رقم 5 7 خله خوشمند و مرحمت. برادران بنویسیم رقم 4 5 7 خله خوشمند و مرحمت. برادر در افیر 8 9 نفریم. برادر لایک های بسیم هم میزنیم پبرات که میدونیم رقم 4 5 موندگه 7 موندگه میگیریم بوزیرم میگذرونیم. اوکی. برادران مینویسیم من چی مینویسیم. برادران مینویسیم رقم 4 5 7 خالی خوشمند. برادران مینویسیم من چی مینویسیم رقم 4 5 7 خالی خوشمند و مرحمت.
برادرها خوش آمده، همه کسا خوش آمده. رقم 4 5 7 خله خوشمند و مرحمت. برادرای عزیز رقم ها را مینویسید. رقم 4 5 7 خلیه شروع نه مینویسید. اکای باردین 6 هم گرفت، 4 هم گرفت. چالی کردی؟ اشیف کلیش پاس باردین شانسın. 300 lira. Tamam. بله برادر آشا و رقم 5 7 موندگی. من نویسیم برادر رقم 5 7 خلی خوشمند و مرحمت. نه اکای بچه هایش واره نیست برادر عزیز. رقم 5 7 موندگی 300 روبله. تمام واره نباشه 5 بگید. تمام اکای بچه هایش بس کنیتون. تمام اکا. برادران می نویسیم رقم 7 موندگی. رقم 7 هم میگیریم بازی را میگذرونیم. برادران می نویسیم رقم 7 موندگی.
واسه اکای واسه رقمی 7 اکای واسه جان قطعی اکای بچه های یاش سموتون پارت برادر عزیز بازی را سر میکنی اکای شادمان جان اکای واسه رقمی 7 را گرفت برادر عزیز نه تاش فوری من تمام اکای واسه جون واسه چی میگه؟ ها واسه چی میگه؟ کی واسه کی اومد میشه؟ کی اکای واسه قربان علی اکی بچه های یوش تمام اکای اومد تو اکای بچه های یوش برادر عزیز سمود اومد شرینار سمود اومد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادرم میخونیم گاب مرد تموم اکی واسه نامده اسمش نامده اکای واسه نامده اکی واسه جان 300 دوبل دیگه بچه چه میپرتویی 300 دیگه حوزی میپرتم تمام نامشم بوی نام اومد واسه تمام دیگه برخونیم شد اکای سوراب رقم 1 3 2000 صدر بلداری اکای بهردین 6400 اکای واسه 2700 اکای بچه های یاش 5 رقم 500 برادر عزیز رفتیم رقم ها را مکشویم رقم 1 21 رقم 2 10 رقم 3 22 رقم 4 10 رقم 5 10 رقم 6 22 رقم 7 21 برادر رقم 3 قطعی رقم 6 واره کرده برادر عزیز رقم 3 رقم 6 واره کرده برادر عزیز 22 برادر عزیز واره کرده رقم 3 22 برادر عزیز رقم 6 برادر 22 برادر 900 روبلی بارش دیگه خوشمند و مرحمت اکی شد من 7 نزد کو اشکا کنی برادرم می نویسیم رقم 1 2 4 5 7 خوله خوشمند و مرحمت واره 900 روبله کدامی میزنه اگر 5 رقم پر شود بازی سو میکنیم 5 رقم پر شد 5700 برادر اگر همه رقم ها پر شود 5700 روبله ویگرش میشود برادرم میزنه گفتی و گپا گراد 159 گراد زندگیتون تا عمرش را برادر عزیز دو پافتور اکای واسه دو پافتور اکای واسه رقم 2
اکای باردین کدام رقم شگیرم برادر عزیز؟ نه برادر جان رقم 3 اکای سورا و رقم 6 اکای بحردین های 1 4 7 اکای شاب جان واره مدروی واره های ولی اکای بردین جان 6 اختای شیرینات اکای شاب جان واره مدروی 900 روبلی های 900 روبلی های برادر عزیز 900 روبلی اکای شهاب مدروی 4 اکای تمام اکای شهاب رقم 4 اکای شادمون جان اکای شهاب یکم نویسانده بود برادر عزیز رقم چنده میگیری اکای شادمون؟ برادران مینویسیم رقم 1 5 7 خوله اکای شادمان جان کدام رقم شما میگیری اکای شهاب یکم نویسانده بود برادر عزیز برای اول رقم 4 اکای شهاب دادیم اکای شهاب رقم 4 و 7 میگیری برادر تمام اکای شادمان رقم 7 اکای شهاب جان رقم 4 و 7 میگیری اکا برادران مینویسیم رقم 1 5 موندگه کدام 1 و 5 موندگه برادران رقم های خالی را میگیریم برد و اپشه تا کلان میشوه 5700 گاب نیست اکای شادمان جان اختیار بود اکای شهاب جان رقم 4 و 7 هردش هم میگیری برادر برادرها سموی هم میپرتیم قرطر هم میکشیم در 2 4 5 رقم میکشیم برادرها برای که واره ایجاد نمیکنم برادرای عزیز در 5 رقم میکشیم بچه‌هاش 5 ماه تمام اکای بچه های یاش واره 900 روبله اکا جان میدروی اکای بچه های یاش واره برادر عزیز میدونم تمام اکای بچه های یاش سوم تا پرت برادر تمام اکای سورو رقم 1 رقم 1 تمام اکای سورو رقم 1 اختر برادر اکای واسه اکای شاب اکای بچه های یاش سومتون پرت برادر رو سر میکنیم اکای بچه های یاش اومد سموش بچه های یاش اکای شهاب 1800 بله اکای بچه های یاش سومت اومد برادر عزیز السلام علیکم رقمش اکای السلام علیکم چشمات بخیرم خوشو نمیبینه اینجا 7 رقم های خوشو بی
Акай Шаҳоб. Акай Шаҳоб шестиргир бачи оча шестиргир бозира гузаронем хунук нашуда. бародаро я қартара шӯрем шӯридан гирем то акай Шаҳоб пулш омадан я шӯрем. тамом акай Бардинҷон шӯридем хидматчӣ. Бале акай Бардинҷон ин ризқа бародари азиз мера ки мебинӣ ки се туз худуд омад мера ки акай Шаҳоб до мебия мера ки акай се бачаҳои ёшта мебия. И тақдир насиба бародари азиз ягон чи гуфтан намешавада. бародаро свая мекашем акай Шаҳобҷон шестиргир бачаи оча накашам сума партоя. برای کی اکی باره نکش کی دپاین بو خرڅ کشین تو میشه نامده اکای Шаҳоб. акай Шаҳобҷон шестиргир бачаи оча اکی شو خود اومده گه کی نه акай Шаҳоб мега бади бара партон не акай Шаҳобҷон намешава бародари азиз барои чи ки моам калон дорем дар сармон намешава акаҷон. иҷрат мекунем та акай Шаҳобҷон иҷрат мекунем та сумта парто. акай Шаҳобҷон махта шери нар хуб мешиносум. ту шери нари бародар ма дата сулова надорум. ту шери нари бародару неким акаҷон дамоям гап мешавада просто мо асари худмонам калон дорем ба гап мешава акаҷон намешавада. اکی شاهب شعر نر مقصد یک چیز دیگه ده بچه بچه من برادر یک بار دیگه با فکرم باید داشته باشید اخیرت برادر رقم داده بدم این پرابلم نیست که رقم تایی نه که مکه پروز تای گاب ما میمونه ما رو تماشا کردیم برادر گاب در سری 1000 و 2000 و 3000 نمیره که پروز تی هم باید ما فهمید 2 منوت برای خودت وقت میگیره برای ما مقصد قرطه را میکشیم برای 1 سکوند خودت برادر ما در تای گاب میمونیم شعر نر برای چی در کار برادری از ما در تای گاب موندن مقصد من میدونم میپرتای بچه بچه بعدی برای هم میپرتای حضر هم میپرتای پروس ما در تای گاب میمونیم شعر نر خودت فهم اکی شاهب جان رقم 4 برادرو کی میگره رقم 4 رقم 4 نگره قرطو را کشین پس گفت دام نداده برادرو رقم 4 نمیگیریم رقم را برادرای عزیز لایکو را خبر میگیریم شروع نه لایکو را میمونیم تمام اکای سوراب جون رقم 1 پاست میگه رقم 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7 2 3 5 6 برادرها در 4 رقم میکشیم کدام میزنه آشو شوا
چه؟ بله چی گفت؟ اکای شیرالی جان وره های برادر عزیز 900 روبله مدروی برادر عزیز. برادرای عزیز برش لگه شیرای نه رقمی چند خولیه؟ رقمی؟ اکای کی کنجا؟ 7-4 برادرای عزیز رقمی 7-4 خولیه. 7-4 یکم خولیه. اکای سوراب یک پاس. برادرای عزیز رقمی 7-4 برادر خولیه. تمام اکا جان میکشیم. رقمی 2-3-5-6 2-3-5-6 کسی میدونه برادرای عزیز اوشا شیرو نه 4 اکای رقم. شیرالی جان رقم 1-4-7 خوله میگیری برادر عزیز. گیری سراز اگازان. میکشیم. مشکل 2-3-5-6 2-3-5-6 1-2-3-4-5-6 7-8-9 قرطه این همجا میسته برادرای عزیز. کسی میدونه شیرو نرو اوشا میخونیم. اکای سوراب رقمی 3 1200 روبل داری. اکای بهردین رقم 6-0-0 اکای بوسه رقم 2-0-0 اکای بچه یاش رقم 5 رقم 5-0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نه نوالی حساب میکنیم. کسی میزنه برادرها 3000 روبله اوشا باشه بچه رفتیم. رقم 2 11 رقم 3 20 رقم 5 21 رقم 6 رقم 6 11 رقم 5 برادر با 21 اوشا تا بچه اوچا 3000 روبله داری برادر اوشا اکیای اکای بچه های اوشا برادر 3000 روبله داری بچه اوچا اوشا تا می نویسیم برادر رقم را شیروی نه رقم را می نویسیم. بعدی باره برادر کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت. واسه 2-3-4 اکای واسه 3 اکای بچه های شگام رقمی دیگه پس بودرش نگه بس اکای بهردین اکای بچه های یاش برجان یکم رقم 5 رقم 1-6-7 مونده گشه رو نه رقم 1-6-7 یکم خوشمن است. لایکای برادران میمونیم شیروی نه همون لایک همونه بچه ها چه لایکا به اسمای که همون لایک همونه. رقم 1-6-7 عمر چندیه 300 روبله اکای عمر 1800 روبل بگیری شیر نر هفته گیر اکای شیرالی رقم 1-6 اکی میگیره برادرای عزیز رقم 1-6 رقم 1-6 یکم خوشمن باشه مرحمت نویسه رقم 1-6 خولیه رقم 1-6 برادر خولیه خوشمند و مرحمت. رقم 6 اکایش شرپ 07 اکای شرپ 07 شیری نر رقم 7 اختای بچه اوچا 900 روبل اکای واسه اومد. رقم 1 اکی میگیره رقم 1 خولیه رقم 1 رقم 1 خولیه اکای شیرالی اومد رقم 7-0 یکم گیر گفته تمام برد رقم یکم اختای اکای شرپو اکای
شرپ و براجان سون تپر نایسونده سی رقم یک اکی دگیر بچه یوش را و کدام رقم نیست بچه یوش رقم یک رقم 6 رقم 6 اکی شرپ و دیگه همش هست آمد اکی شیرالی آمد سمون 600 روبل شرپ و خواه شرپ هم هست پول ساخته کی؟ شرپ و اکی واسه آمد 00 900 آمد اکی شیرالی آمد 00 اکی شرپ اکی شرپ و 600 روبل کم احوال دجا پول اسکندرویچ شرف و هوای بشتیم کسی میزنه برادر آشوا ادو رایساد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی واسه رقمی 2 3 4 0 0 اکی بچه هایش رقم 5 1 2400 داره اکی شیرالی رقمی 700 اکی شرپو رقمی 6 300 روبل داره برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نروش شو رفتیم رقمی 1 10 تا رقمی 2 رقمی 2 11 تا رقمی 3 رقمی 3 22 تا رقمی 4 رقمی 4 10 تا رقمی 5 رقمی 5 21 تا رقمی 6 رقمی 6 22 تا رقمی 7 رقمی 7 20 تا برادرای عزیز رقمی 6 با 22 رقمی 3 برادر با 22 آشوا برادرای عزیز بره کرگم کسی میدرم مرحمت 900 روبلی 900 روبلی کسی جلن دارم مرحمت بدرویا رقمی 3 و رقمی 6 برادر کی میدرو برادران 900 روبلی برش لگه 5700 روبل ویگری شد یکم خوشمن است برادر اکی بچه یوش نمیدار اومده یک برادرای عزیز رقم برادر برش لگه 900 روبلی یکم کس میدرو یا کشم در دو دم کشم یا یکم کس میدرو اکی واسه برادر رقمی 3 اخته با فکرم او رقمی 3 اکی واسه رقمی 6 اکی شرپو برادر کشم در هر دو بچه های یوش نمیدروی برادر در یکم رقم اکی بچه های یوش در یکم رقم نمیدروی شرنر تمام برجام میکشم نه اکی بچه هایش وپشه همینجا در کسی میدرو برادر برای خودش میدرو مقصد یکی رقم بالا بیا برادر تقدیر میکنی بزنی رقم 3 و 6 را میکشم نباشم چورا گیر تمام برادر من رقمی 4 اکی بچه های یوش را گرفتیم برادری عزیز رقمی 4 اکی بچه های یوش اکی بچه های یوش رقمی 4 را گرفتم تا شیرنار رفتیم 3 4 6 3 4 6 3 4 6
یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده 11 12 قرطه. اینا برادرها من همینجا میسته میخونیم. تمام. رقمی اکی واسه رقم 300 اکی شرپ و رقم 6 300 روبل داری. اکی بچه های رقم 4500 روبل داری. برادرای عزیز کسی میدن شیرای نر 2100 روبل آش شود. رفتیم رقم 3. رقم 3 22 تا. رقم 4. رقم 4 30 تا. رقم 6. رقم 6 20 تا. برادرای عزیز رقم 4 با 30 برادر 2100 روبل آش شود. رقم 4 30 تا. آش شود برادر 2100 روبل. می نویسیم رقم را. رقم 3 اکی واسه شیرای نر می نویسیم رقم را. رقم را می نویسیم. رقم 6 اکی شرپو. بشین از ما. الو. این چی دایی کلی تبو. برادران می نویسیم یا چی می نویسیم. رقم 1 2 4 5 7 خاله خوشمند و مرحمت. برادران می نویسیم 13 14 نفریم. رقم 1 2 4 5 7 خاله خوشمند و مرحمت. تمام برادر عزیز رقم 1 2 اکی بچه های یوش. برادران بنویسیم رقم 4 5 7 خاله خوشمند و مرحمت. برادران بنویسیم رقم 4 5 7 خاله خوشمند و مرحمت. میبینیم اکای سوراب جون. اکای سوراب. بله اکای سوراب جون 2 ساعت بوده. بله راست میگه اکای جون. بله اکای سوراب جون. بله 2100 رول بوده برادر. رقم 4 و 5 اکای سوراب زنده باشی اکا.
برادرها رقم 7 خله خوشمند و مرحمت. گاب نیست رکای سوراب جون. برادرها رقم 7 موندگه در افیر 9 نفریم برادرها. لایکای بسوم هم میزنیم میدونیم رقم 7 موندگه میگیریم بوزیرم میگذرونیم. گاب نیست رکای بچه هایش در واتساپ مونوی سنوشی حوز یکا جون سمود میپرم میروا. برادرها رقم 7 خالی موندگه. رقم 7 اکای سورو. اکای واسه جون سوم تفرتو برادر عزیز. اکای واسه برادرها تمام اکای واسه سوم هم میپرته خرطورم میکشی. اکای واسه سوم چه پرته سوم رو دیگه خوشبی. اکای واسه بی سوم شما دیگه. اکای واسه بی سراز سوم شما دیگه. اکای واسه 600 بلونده اکای اوریپوف جون کی بودلو 900 بلونده. اکای واسه 600 موندگه. اکای واسه جون سوم دانده برادر عزیز نو اومد. اکای واسه جون سوم نو اومد برادر عزیز. برادرم میکشیم. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. بار میخونیم اکا 5 میت. بله اکای واسه جان سمود نو اومد برادر عزیز. اکای واسه رقم 300 روبل داری اکا جان. اکای شرپوف رقم 600 اکای بچه های یوش 1 2 3 هزار روبله داری. اکای سوراب رقم 4 5 7 1200 روبله دیگه داری برادر عزیز. رفتیم رقم 1 10 تا. رقم 2 21 تا. رقم 2 21 تا برادرو. رقم 3 20 تا. رقم 3 رقم 4 21 تا. رقم 4 برادرو. رقم 5 رقم 5 20 تا. رقم 6 رقم 6 22 تا برادرو. رقم 7 رقم 7 11 برادرو. و رقم 6 که اکای شرپوف با 22 آشد شوا شیرینار با 22 آشد شوا اکای شرپوف با 22 تمام برادرو. 1800 روبل داره. 1800 روبله داری اکای شرپوف برادر عزیز. برادرها رقم رو زاینید میکنیم بازی را سر میکنیم. سپاسیبا زنده باشی اکای شرپوف. رقم 6 اکای شرپوف.
Акай суроб 1 2 3 1 2 3 акай восе акай суробҷон акай восе то рақамша пас накуна бародари азиз рақами 3 ша гирифта наметони бародари азиз акай суроб то акай восе рақамша пас нагӯ бародари азиз рақами вай гирифта наметони шери на бародаро рақамотон пастай мақс 4 5 акай суроб 4 5 акай суроб бародаро менависем 4 5 4 5 бародаро рақами 1 2 3 7 холиай 2 3 бачаҳои ёш тамом ба 2 3 акай зайниддин рақами 2 3 ахта шери нар 2 3 акай зайниддин 2 3 акай зайниддин бародаро рақами 1 7 монда орифҷон рақами 7 акай восеҷони қадвай карамдабачиочан гуфтам пафтор мекунӣ дам назади бародари азиз акай зайниддин рақами 3 ра гирифт бародари азиз тамом бародаро акай шароб акай суҳроб акай суҳроб акай бачаҳои ёш акай восе рақамотон дар розия пафтор дурое ҳо бошад ҳо нависе бародар не бошад не нависе пас тамом акай восе рақами 3 ахта шери на бародарон эфироя пеш кунед рақами 7 орифҷон тамом рақами 7 орифҷон рақами 7 акай орифҷон 900 рубл по автода 900 рубл 600 тора акай орифҷон якум бор дуромад ка о 3 4 5 6 7 3 4 5 6 бародаро рақами 1 2 мондага ки мегирам акай 3 бачаҳои ёш рақами 1 2 бачаҳои ёш 1 2 бародаро тамом рақамо тамом 1 2 3 тамом акай бачаҳои ёш рақами 1 2 ахта шерна ҳама рақамо пафтор шуда бародарои азиз эфиротона пеш кунем мақсад и дафъа ки қафо монд кадоми пешакӣ нависон ҳавайда метнем қафо нашавед бародарои азиз ки барои ки 7 пас карга акай сурохта акай 7 бародаро рақамора тамом шид рақами 3 0 0 акай бачаҳои ёш ойна унҷа би вая акай вая ҳамасын дора орифо акай орифо ой надомада ягон рақам 7 дор омадагаас
رقم یک رقم 7 و 600 روبل دور نوشتم داره. اکای عارف 600 روبل داره. برادران میرویم. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. برادران یک بار میخونیم. اکای شرپوف رقم 6500 روبل داری. اکای سهراب رقم 4 و 5 600 روبل داری. اکای عارف جان رقم 7 600 روبل داری. اکای واسه رقم 300. اکای بچه یاش رقم 1 2 چنده؟ 1 2 چند؟ 2400 رو. اکای بچه یاش 1 2 2400 روبل داری. بله برادران رفتیم. کارتو را میکشویم. رقم 1 20. رقم 2 رقم 2 3. رقم 2 20 برادر. رقم 2 رقم 3 رقم 3 22 تا برادر. رقم 4 رقم 4 10. رقم 4 10. رقم 5 رقم 5 رقم 5 برادر 20. رقم 6 رقم 6 22 برادر. رقم 7 رقم 7 21 برادر. اینجا رقم 6 رقم 6 و 3 برادر واره شده. رقم 6 و 3 رقم 6 22 برادر. رقم 3 22 برادر. رقم 6 و 3 برادر واره شده. 900 روبل کدام میدارم مرحمه. بله رقم 3 و 6 برادر واره شده. کدام میدارم مرحمت. 900 روبل 7 رقم پر شود 5700 روبل ویگرش میشه برادر عزیز. خوشمند و مرحمت. اکای سهراب نمیدروی شعری نه. زنده باشی اکای واسه جان. زنده باشی شعری نه. نه اکای سهراب جان هم 5 منت اجداد میکنیم. نشت کارتورم میکشیم. اوری پوام واره اجداد کرده نمیشه. اوری پوام میدرو. اکای پوام میدرم. نه نه سوشو ما 300 رو. اکای اوریپوف برا اوریپ که اوریف جون. اوری جون خرابایده. اکای اوریف میدره یکون رقم ده برادر عزیز. اوکی جا اکای اوریف اکای اکای بچه های یوش اکای بچه های یوش میدره ورده برادر عزیز. رقم چنده که اوریف جون گو رقم تنویس بود. اکای اوریف جان رقم تنویس شعری نه. رقمی 7 اکای اوریف جون. گاب نیست اکای بچه های یوش زنده باش. گاب نیست. اکای سهراب 600 روبل داره. برادر ها هیچ که نمیدونه. دسته رقم میکشیم برادر ها. رقم 5 اکای سهراب. اکای سهراب جان 300 روبل دیگه پرت و شعری نه. بهش پول دارم. اوکی. تمام برادر ها. رقم 1 2 4 خوله خوشمند و محرمه 4 گیر خواهد. اکای بچه های یوش 4 گیری. برادر رقم 1 2 خوله کی میگیره و 900 روبلی واره. کدامی اگر همین رقم ها 7 پوش 5700 روبلی بگیرش میکنی. رقم 4 اکای بچه های یوش.
این رقمایی که گذشته رفتگیم کو ساعت خاصن که مقصد نوای شود برادرها دیگه اشکا نمیدره در 2 4 در 5 رقم کشیم برادرها اشکا نمیدره کس برو 300 روبل اومد برادرها میکشیم رقمی 3 4 5 6 7 میکشیم برادرای عزیز یک قرطر اول هم میشوریم پبرسکی هم میشوریم تا شوریده نمه لایک های بسم پبرسکی میزنیم قرطر هم میکشیم برادران میریم رقم اکی سورو بمسموش 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 برادران 1 2 3 4 5 6 اینا برادران 6 تا رقم 6 قرطه این اینجا میسته سوم یکه به اومد اول میخونم اکای شرپو رقم 6 یک نیم 1500 روبلی داری اکای واسه رقم 300 اکای عارف جان رقم 700 اکای سوراب رقم 500 اکای بچه های یاش رقم 4500 روبلی داریم برادر رو کدامی میزنه 3900 روبل برادر رو کدامی میزنه 3900 روبلی آش جانشا برادر رو میروی رقم 3 رقم 3 دامه برادر رو رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 22 رقم 7 رقم 7 20 برادر رو رقم 3 با 3 دامه برادر آش جان شود 3900 روبله آش شود برادر اکای واسه رقم 3 کی بود؟ اکای واسه اکای واسه 3900 روبله داری برادر عزیز برادر رو می نویسیم رقم های پفتار رو می نویسیم بعد دیواره کدامی نویسه رقم رو گیرم می شود برادر عزیز برادر رو پفتار بشه سر از پفتار نویسه بعد که برادر رو رقم های گرفتن دیگه بازورت نمیشه رقمتون برادر عزیز 6 اکای شراب و پفتار اکای واسه 3 پفتار 6 اکای شراب و 3 اکای واسه برادر رو می نویسیم رقم 1 2 4 5 7 خاله اکای سوراب جان رقم در نمیداره شیرینار اکای شرف و درو دکان اکای شراب و رقم 6 دادرو اکای بچه های یاش چی؟ اکای بچه های یاش رقم در میداره برادر اکای اوریف بورسون پارتش اکای عارف جان رقم چند میگیری برادر عزیزم برادر رو می نویسیم رقم 1 2 4 7 5 7 خوله های گرد نیست اکای بچه های یاش در واتساپ ما برادر عزیز 2 تا 1 روی که نمروی واتساپ تا روی که برادر عزیز این نمروی کارتا تا روی که برادر عزیز بچه یاش میگه او میگه در واتساپ برمی رقم 4 اکای عارف جان برادر رو می نویسیم رقم های خالی هست رقم 1 2 5 7 خالی خوشمند و مرحمت 10 نفریم در برادر رو لایک های بیستم هم میزنیم شتکتی میدرویم
رقم 1 2 5 7 موندگه 1 2 5 7 هم میگیریم بازی را میگذرونیم. برادرم من که اکای اسکار پوپی اکای اسکار جان رقم 5 گیرم تا برادر عزیز. رقم 5 اکای اسکار. برادرم من هستم رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. واسه 5 گیر میگی برادر عزیز. 5 میگرفته. نه اکای سرش قبل نیست اکای اسکار. کروچی کور بگونی شب برادر بعد افیر اکای واسه رقم 5 اکای واسه رقم 5 هم گیری. برادر رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. برادرم می نویسیم رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. 300 روبله 1800 روبله ویگرش میکنیم برادرم. می نویسیم برادر رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. اکای واسه رقم 5 هم گیری. 5 هم گیری. می نویسیم برادر رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادر رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. برادرم میزنیم لایک های بسمه پاپراتس که میزنیم میدرویم. رقم 1 2 7 موندگی میگیریم بازی را میگذرونیم. بچه های یاش شانتون داره. بچه های یاش دیگه اکای سورا رقم گرفت نه؟ اکای سورو برادرم می نویسیم رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادر رقم را می نویسیم رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. بچه های یاش سلام علیکم. علیکم با سلام اکای چیم چیم خوش آمدی برادر. اکای جیمی خوش آمدی برادر. جیمی بده. جیمی بده. جیمی بودنگره. برادر رقم 1 2 7 خله خوشمند و مرحمت. 300 روبله. داره. یک دو هفت تمام اکای جیمی 1 2 7 1 2 7 تمام اکاتون. تمام اکای جیمی سم تا پرت برادر از قرطرم میکشیم.
بس کنیتون چی؟ بچه یوش بس کنیتون کی؟ اکای قربان خوش آمدی اکای قربان. اکای قربان. هیچ که رقم نمیتونی طرف. تمام رقم پشت اکای جیمی جیمی سوم شانه پرتن تمام اکای جیمی جیمی. تمام اکای جیمی جیمی اگو. تمام اکا جان ناو دیدم تا اکا جان اکای قربان ناو دیدم تا اکای قربان باز داشت نه ما. زنده باشی اکای قربان او بچه یوش خودت بدی اکای قربان جان اما بچه های یوش بس کنه خودت بدی زنده باشی اکای قربان جان زنده باشی شرینا صدر اکای دیجا سوم اکای جیمی جیمی. اکای تیجیمی صدر نور رقم یک دو هفته میگیری. بازی ندرون بازی میکنم سر تیرم میمون گاب نیست اکای قربان جان لوبای برای مدرو برادری عزیز لوبای برای مدرو برای خود درو بویای گفتی گفت او 300 چانتگه بود 200 چانتگه باش هم میگیری. خاطرش کش. سمو شما دکای اما دیگه 900 بلوخ گفتم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 بله بله اکای جیمی شرینا سمو دومدگه یا بار میخونیم رقم را میکشویم اکای واسه رقم 35 3300 روبله دوری اکای شرپو رقم 6200 روبله دوری اکای عارف جان رقم 4300 روبله دوری اکای جیمی 12700 برادران رفتیم رقم را میکشویم رقم 1 رقم 1 12 رقم 2 20 رقم 2 رقم 3 20 رقم 3 رقم 4 22 رقم 4 رقم 5 20 رقم 5 رقم 6 رقم 6 11 برادرو رقم 7 رقم 7 21 برادرو رقم 4 با 22 آشد شوا برادر عزیز رقم 4 با 22 آشد شوا رقم 4 اکای عارف جان اکای عارف جان 1800 روبله دیگر داری شیرینا برادران می نویسیم رقم های پافتار هم می نویسیم سه پافتار اکای واسه 6 اکای شرپو 6 پافتار اکای سه بوسه اکای واسه 3 پافتار اکای شرپو رقم 6 برادران می نویسیم رقم های پافتار هم می نویسیم
میبینیم خیلی رقم 4 اکای عارف جون شوی تیست ندارم دستی دیگه میشم دستی نه پس اسم نگذارم کو میشه خاص است برای چی؟ رقم 4 اکای عارف جون رقمی چند دادم؟ 3 اکای بوسه رقم 3 اکای ووسه رقم 6 اکای شراپوف اکای رقم 4 اکای عارف 7 و 5 اکای جیمی رقمی 7 و 5 اوکی برادرها رقم 1 و 2 موندگه رقم 3 4 5 6 7 9 5 که رقم 5 دوم 4 رقم 4 اکای عارف برادرها رقم 1 و 2 موندگه خوشمند و مرحمت رقم 1 و 2 سلام علیکم علیکم با سلام اکای سیروش خوش آمدی برادر 1 و 2 اکای سیروش اکای جیمی سوم پارتو برادر عزیز بو کیا اکای جیمی اکای سیروش سومتون پارت برادر رقم باید سار میکنیم اکای جیمی جان اکای جیمی اکای سیروش چنای سوندی اکای سیروش رقم 1 و 2 1 و 2 برادران می نویسیم چی می نویسیم بین اکای سیروش سوم شما کسرول بانو کی میگه کسرول بانو قربون اومدگه و 600 دلار اومدگه 00 اکای می جسورو میشه پارت اکای جیمی سوم تا پارتو برادر عزیز قرطرم میکشیم میگیرم براد میگیرم شابادی فیلم براد شش اینام جان تو اگر موژیک باشی این همی حوز در واتساپ من می نویسی تو اگر موژیک باشی در واتساپ من می نویسی که اینام جان ما تر حقارت نمیکنم تو مرده باشی در واتساپ من نویسی من قطعی از بیرات کنم اکای بستو جیمی دا وای برادرای عزیز شما برادران مقصد اینجا او حقارت که سکرچ دیگه سکرت نبر اومده سای برای آقای برادر خوندن نمیتونه یا اکای اینام جان آمجا بر اومده اکای اینام جان برای جان گپ داشته باش شیر نر اگر 11 کوی اومده باشی برای جان 11 میویم تا شیر نر تکش تو اگر نام داشته باشی دهن گفتی ما تر خرد کرده باشه در نمره ما سرازه اکای جیمی هستم زن بزار زبرکروف که تا برادر عزیز تکش تو خطا نشهر برادر جان در هر جا اکای جیمی اکای حسین 300 رو اومده اکای دوجاتو اومده 600 رو اومده برادر رفتم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اوشا هم میگیریم اکای برام مسئله میخونیم حرکتی باش مسئله که اوشا هم میگیریم میخونیم برادر با دقت رقمی اکای واسه رقم 3000 روبله داری اکای شراپوف رقم 6 900 روبله داری اکای جیمی رقم 7500 اکای عارف رقم 4900 داری اکای سیروج رقم 1200 برادر عزیز چی گپ شد رفته سیفی رفته سیفی برادر رفتیم رقم ها را میکشویم رقم 1 21 تا رقم 2 21 تا رقم 2 رقم 3 22 تا رقم 3 رقم 4 23 تا رقم 3 رقم 23 تا رقم 3 23 تا رقم 4 10 تا برادر رقم 5 10 تا برادر
رقم 6 10 تا برادرو. رقم 7 21 تا برادرو. رقم 3 با 23 برادری عزیز او شد شوا. رقم 3 کیه؟ رقم 3 اکای واسه. اکای واسه 1800 روبله دیگه داری شیری نه. رقم رو می نویسیم. برادران می نویسیم رقم خودی را. اکای واسه رقم 3 پافتور. رقم 6 او رقم 6 برادران می نویسیم رقم خودی را. اکای شرف و رقم 6 بود. اکای اوریف بینم اکای شرف پافتور دارم دیگه. رقم 6 پافتور اکای شرف. اکای اوریف اکای شرف در رقمش پافتور دارم دیگه. رقم 1 2 4 5 7 خالی است. اکای سیراج اکای اوریف رقم تو نگیره برادرو که 300 روبل میشه. 500 رقم 6 رقم 5 7 اکای سیراج 5 7 اکای سیراج اکای اسکر رقم 4 اکای اسکر رقم 4 اکای سیراج رقم 5 7 برادرها رقم 1 2 موندگی است. اکای اوریف بوز نکرد. چی؟ اکای اوریف نه. اکای اوریف رقم 6 گرفت. اکای اوریف رقم 1 2 دامه دروی برادر. اکای اوریف رقم 2 برادرها رقم 1 خوله کی میدرویا؟ رقمی بستو وجه زاین تگو لبا اکای حسین. رقم 1 برادرها بستو اکای حسین سوم پا اومد. بانومی حسین برادرها سوم اومد اگر شیری نر. سمیام اومده. اکای اسکر سوم پارتا برادر عزیز لبا اکای اکای حسین رقم 1 مونده اکای جون. 1 مونده اکای حسین. همون رقم 1 اکای حسین. همون اکای حسین. کی پول نداره؟ اکای سیراج پول داره؟ نه. اکای اوریف 1900 اکای. اکای سیراج اکای اسکر سموتون پارتا برادر عزیز. اکای اسکر اکای اوریف. اکای سیراج اکای اسکر سموتون رفت اکای اسکر میگه اومد. این اکای اسکر اکای میگه. حسین 9 اکای اسکر میگه رفت پین کنه. 600 اومده. ما اومده گیر 9 هم اومده. رفت بچه پارت. اومد اکای سیراج سمود اومد برادر عزیز سمود اومد. برادرها رفتیم. برادرها رفتیم. رقم را همش دیگه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای واسه رقم 3900 روبل داری. اکای شرف رقم 600 روبل داری. اکای اسکر رقم 400. اکای سیراج رقم 5700. اکای اوریف رقم 2600 روبل داری. اکای حسین رقم 100 برادرو رفتیم قطارا مک شدیم. رقم 1
11 برادرو. رقم 1 11. رقم 2 32 برادرو. 32. رقم 2 32. رقم 3 20. رقم 3. رقم 4 11 برادرو. رقم 5 22 برادرو. رقم 5 22. رقم 6 20 برادرو. رقم 7 10 برادرو. رقم 2 که ایکه رقم 2 اکای عارف. اکای عارف با 32 آشد شوه 1800 روبله داری برادر عزیز. برادر پافتار بوشه سراز نایسه رقماتون نگر. اکای 357 اکای 357 پافتار. اکای شرف رقم 6 برادران می نویسیم. اکای واسه رقم دانه میدره شیرینار. اکای واسه رقم 3 برادران می نویسیم. رقم 1 2 4 خولیه خوشمند و مرحمت. اکای حسین رقم 1 شمون. اکای حسین رقم 1. رقم 2 اکای عارف. اکای فاروق رقم 1 اوج زایند کرگم برادر عزیز. رقم 4 موندگه. رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 کی بود؟ اکای اسکر رقم 4 رو دمه بدروی شیرنا. رقم 6 اکای شرف. رقم 4 اکای جیمی. اکای فاروق رقم 4 برادر عزیز سموتون پارتوی. همش سندورا. رقم 4 اکای فاروق. رقم 2 رکیف بوده. رقم 2 اکای عارف جون. کیتون نداره. اکای فاروق سوم پارتو. اکای که بود؟ کی پول نداره. روز میگه پارتو. بله اکای سیراجان سوم دانگه شیرش نار. اکای فاروق 300 روبله یک قارت 300 روبله. اگر زنی قارتت بلند بیا 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز. اگر گیرش شستری که برادر بازی را خنق نکن سراز سوم پارتو 300 روبله برادر. اکای فاروق سراز شیر نسیم تا برد اکا سومی من 1900 پارتو. تمام اکای واسه جان در واتساپ مویا نویس. کام پارتو مگه 3900 شانسی داره. 1600 داره. شما 3900 پارتو. 2000 داشت. یه رقم بود کرد. نه. شانسم داره اکای. شادمون یک 600 شما. اکای واسه جان. علیکم با سلام اکای بابا جان خوش آمدی شیرینا. شانسم داره اکای واسه او. اکای واسه جان 1600 روبله موندگه برادر عزیز. اکای فاروق اسم شما. اکای فاروق اگه برنامه کمه بیاگو. خطا کریم میگه اکای واسه توریستا کردی. یک دقیقه اکای واسه جان ایستا ای سر ایستا میکنیم وای میکنیم.
واسه نگو سه دام هرسون ما هرون شهر شان هرون شهر وشه برا وشب نمیشه وای که این میگه که 4200 دارم میگه 3900 چپارد که اکای واسه برای کجا را بود ها برای من نیستاندی ها شون شهر دورا 3900 یا 4200 همه مکای واسه جان 1 minut است که جان ما بینیم وای برای کجا بود شما نه نمیستم خیلی کنیم شمشون رو مگه چورو شایستاد ها برای نه شما نگو توبره رو رفتم ره برای نه شما نگو شده تمام توبره رفتم شهر رو برای رفتم اکای واسه جان توره این نزده رو خی باید برای کی زده بود الله باید خیلی شنید دوا که واسه اکی کی سه برادر به نام کی اومدگی اکا جان به نام رستم جان 600 روبله هم آخه سه باشه ایفی تکرار میکنیم که مقصد به نام کی همین نام کی همین رستم جان هیچ که اتفید نمیتیه تمام اکا جان گرد نیست اومدگی 600 روبله اکای سه برادران گرفته گه چیا رقم چیا رقم گرفته گه 600 روبله داره ساکای سی برادران رقم نداره رقم گرفته برادرای از 10 دقیقه شیروی نر 1 دقیقه بیست و سه و 900 نزده گره که گفته دیدی 3 و 300 شما اون بیست و 3 و 900 3 و 300 1600 روبل پول داره اکی گفته اکی گفته را بگو مرا زنگ زن اکی گفته زنگ بزن اکی گفته علیکم السلام اکی گفته جان گوش کن مرا همین برای خورد شکلی الله شما سوز خوب اومدین الان دلش رفتن گیر اکای واسه چند خون اکی گفته رقمی بالخد رقمی سه را پس کنه اکی گفته میشه ولی مشکل خیر برادر رو 1 minut подожди 1 گوش minut کن اکا جان بین این حوالی وارد دست من جالی 3900 روبل داری اینا بین
یکم 00 دی برادر نه برادر درآمدگی 003900 داری بعدی واره برادر نمیخواد خود صورت نمره کنه بعدی واره یکم بازی کردگی همون واره 3000 به یکم بازی کردگی دو کن سیوم کن همون تمام همه رقم پاکتور اومده که کجون رو ببینیم کجون رو میبینیم یاد دقیقه استو تمام اکای بابا جان 1 منوت پلاج شرینار تمام 1 منوت یک بستو منوت. اینم یک کم تر خطا گشته که اول ولی تو اکا میکنیم جون یادم بینیم روزه اینجا. سر میکنیم این پلی اکای واسه کم تر خطا شده هوای سو میکنیم اکا جان بازی را سر میکنیم اکای واسه درما رقم شده نوشتم یادم اگر ما دیستوری وقتی باید نیستم یادم اگر استو یادم اگر این مرده که ایسا کن حق نداره وقتی که میزنه کو گو که فلان زادرگی تو باید هم شد که زادرگی اومد گفتم که اکای واسه 3 دام اکای زادرگی بود سه دم ما باید ایسا کردیم بعدی باید میگه بزدگی هم 1800 دیگه زاد اخوی توی بینم و با تو چون نمیگی ای بچه اکم دوای نموشم بسو 1800 حساب کنم مینوس کرا بیو 31 1800 بستو 1800 2600 2000 3000 برادر رقم زاینی تا بعدی بازی میتونه گیره بعدی واره شود برادر رقمشون پس کنن میتونه گیره بعدی بازی اکای شاخه خش آمدی شیری نر اکای شوق اخش آمدی برا نه اکا جان واره نیست بازی بیش نه شیر نه 300 روبله اکای واسه جون گوش کرد اکای بابا جان 1 منوت پلاجیست بساب شیرینار همه اکای واسه را سومش کم در خطا حساب کردیم اول کم در خطا شده اول رسکیده تصمیم ساد توغوری میکنیم شاکا جان بازی را سر میکنیم برادرها همه رقم ها زنگ جوشید زنگ میزن تمام اکای شوخه اکای بابا جان زنده باشه شیرینار فکری مویا میکنی زنده باشه شیرینار برادرم لایک های بسم هم میزنه میدروی سه اکای بابا جان شیرینار همی اکای واسه را میگم
سومش کمتر خطاش دیگه هوای ساکتاب داریم هوای ساکتاب میکنیم میشویم بازی را سر میتیم برادر عزیز. اکای بابا جان لایک ازد یا شیر نه تمام اکای بابا جان تیز میگیریم شد. آقا افیر دبده رو کارتر را کشیم افیر دبده رو که مردم اجده دوران کارتر را بکشیم توبری شد گرد نیست تمام قبول های تقو جون تمام دای رفتیم برادرات گفتیم توبری های اخیم رفتیم چند نویستم شما دفتر اما نیست برادرها بازی را سر دادیم ستوپ را سر دادیم رفتیم بازی را سر میکنیم کارتر هم میشوریم پابرسکی کور را سر میکنیم. اما طوری چی رئیس؟ اما طوری چی؟ ما سب فیده دو کشتن گرفت کارتر چی؟ تمام برادرها رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادرها یه بار میخونیم. اکای سیروش رقم 5700 اکای واسه رقم 300 روبله داره. اکای حسین رقم 100 اکای شرپوف رقم 6 300 روبله داریم. اکای فاروق چی؟ اکای فاروق همه سومش نیدیم مخیابه بودن چه پافتگی با کدام نومد اکای اوریف اکای اوریف رقم 2100 روبله داری. اکای فاروق چک تا واتساپ ما پارتو شیرینار با کدام نام پافتگی های؟ اکای فاروق سنتا پارتگی برادر عزیز. من اونجا یک تا اکای رستم جان آمده گه نامش نیاکی ما اکای سیباردارون رستم جان اکای فاروق برادر عزیز نمیگیری کارتر زاینید نک شیرینار. اکای فاروق رقم 4 نامده کارتر وای کنه نیست اکای فاروق همجا اکای قربان دا بگیم اکای قربان دا بگیرم اکای قربان اکای قربان سه برادران خودتی برا اکای قربان یا اکای سه برادران رقم نداره اکای سه رقم چنده اکای وای رقم 4 اکای فاروق اکای سه برادران برادر سمود آمدگه 600 روبل بچه اوچا میگیری هم رقم 4 اکای سه برادران میگم ما در گیر تمام سه برادران دا رقم 4 بیستون دارده چی میگم بایش کی؟ میگم ما 2100 3100 دارم کی؟ اکای اوریف برادرها تمام رقم 4 برادرها رقم ایسری نو کشم برادرها یا همه کارتون میشوه با کشم شما های نه نویسید اگر نه باشه الارش کنم شه ایسر کشم برادران می نویسیم لوچ لایک نیما لوچ اصلا نوکش اکای رو جان یاد اکای شیر نه اینجا دفتر رفت گرفتار شیر اکای رو ریفت برادر رو از سر نو میکشی 3100 رئیس بخور من دست هم میکشم خیلی شیرینه اکای رو جان بخش بچه 5 6 7 کم ترک برادرای عزیز شیروی نه چی بگم
یک دوست برادرای عزیز، شیرای نر، اکای سه برادران، برادرای عزیز، دلش برادران، کسایی که برادر رقم وقتی که می نویسه شیرای نر، انامو وقت شما پولاتون پارتی التماس برادران پولا پرپوتاچ لیسای برادر در دفتر سمی زیوتی هم مسای پرپوتاچ لیسای برادرای عزیز التماس شیرای نر مقصد که اکای عارف جان توغری برادر 3100 روبل داری بچه بچه التماس برادرای عزیز رقم را تا برادر باید نامد تا رقم نگرفتی سوم نپرتو بچه بچه اکای سه برادران برادر ختم فهم 300 روبل داره اکای سه برادران 300 روبل داره 600 هم دیگه برادرای عزیز برادران میخونیم با دقت گوش کنید اکای سیراج رقم 5700 اکای واسه رقم 300 روبل داره اکای حسین رقم 100 اکای شرفوف رقم 6 300 روبل داریم اکای سه برادران رقم 4 300 روبل داری اکای عارف رقم 2 3100 روبل داری برادر عزیز رفتیم رقم را میکشویم رقم 1 22 تا رقم 2 21 تا رقم 3 10 تا رقم 4 21 تا رقم 5 20 تا رقم 5 رقم 6 20 تا برادرو رقم 7 20 تا برادران اینجا رقم 1 برادرو با 22 آشد چوا اکای که حسین اکای حسین آشد چوا با رقم 1 22 کتی آشد چوا 1800 روبل داری برادران می نویسیم رقم های پفتار هم می نویسیم حسین رقم 1 دمان 3 اکای واسه پفتار 1 اکای حسین اکای حسین رقم 1 رقم 3 اکای واسه رقم 3 برادران رقم چند بود؟ رقم 3 قلبه اکای واسه رقم 3 9 اکای 3 برادران رقم چند بود؟ اکای سه برادران رقم 4 اکای شرفوف رقم 6 اکای قربان بازی داشت رقمی گاب نیست رقم 6 اکای 57 اکای سیروج اکای اوریف رقم 57 اکای شرف رقم سیروج چند منگریف اکای سیروج 57 پفتوره اکای شرفوف رقم 6 رقم 2 اکای عارف رقم چند گرفت اکای سیروج رقم 57 رقم 57 اکای سیروج 57 بوده رقم 2 کیا اینجا ده رقم 2 اکای عارف اکای اوریف تمام دیر کنی برادر عزیز رقم 2 اکای قربان گرفت برادرم وای میکنیم سمو را میپرتیم بازی اکای عارف پفتار ننویسونده نه اکای اوریف رقم 5 گفت رقم 5 اکای وای بود اکای قربان درا گرفت تمام میپرتیم شه اکای سیروج رو بگو سم پرتیم چند سم اکای عارف 3 دولار اکای سیروج سم پرت برادر از بکیا شرفو کلیتم بیاکش شرفو اینا شرفو رقم 6 اکای سیروج پرت تو یک یکی گرفت اکای در اکای قربان گرفت اکای سیروج سم پرت برادر اکای عزیز سیروج 600 روبل اومد اکای سیروج سم دومد برادر عزیز قربانم اومد اکای قربان سم ختم اومد برادر عزیز بام میدم 00 اکای سیروج کنشه 00 اکای سیروج رقم 5 اخته بچه چو کریته 100%
برادر رقمات پرشید Akay Arif bu WhatsApp da bana اکای عارف جان واتساپ ما در شیر نرسون تا پرتوی برادرای عزیز کسایی که برادرها بحث میکنه بازی را اسمش در واتساپ نویسوندن گرفت سموی روی کردن گرفت چرا نه برادر پیش رقم گیره بس سون پرتوی برای نگرفته رقم سراز همه پرتوی من اینجا برادریمو پریپوتات کردسته همه الدرش دستایده برادرای عزیز رقم تو نگیره سون تو نپرتوی تمام Akay Hüseyin Can Akay رقم برادرها رفتیم رقم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 رقمش خدمتی ما با میخونیم اکای حسین رقم 1500 روبل داری اکای واسه رقم 300 اکای سه برادران رقم 400 اکای شرف اکای شرپوف رقم 600 اکای سیراج رقم 5700 اکای قربان رقم 200 برادران رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 11 رقم 3 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 20 برادرو رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 رقم 6 11 برادرو 11 رقم 7 رقم 7 12 برادرو رقم 7 12 رقم 7 12 اینجا برادرو رقم 1 20 رقم 1 برادران وارش دیگه رقم 4 وارش دیگه رقم 2 وارش دیگه برادران رقم 5 وارش دیگه برادران رقمای یا رقم 2 4 5 وارش دیگه برادرای عزیز 20 کتی وارش دیگه برادرای عزیز دو چهار پنج برادرها رقم 2 4 5 وارش دیگه 2 4 5 وارش دیگه برادرها برادرها رقم 3 رقم 6 رقم 7 خوله خوشمند و مرحمت رقم 3 رقم 7 رقم 6 خوله برادرو رقم 3 اکای واسه پافتور نویس رقم 1 2 4 5 وارش دیگه 5 وارش دیگه رقم 3 اکای واسه درومد رقم 8 رقم 4 اکای اوریف درومد رقم چند باره کرده؟ رقم 1 2 4 5 رقم 1 2 4 رقم 3 اکای واسه 2 اکای اوریف جان 3 4 رقم 3 واسه رقم 3 دور اومد یکم دور اومد رقم 4 و 5 وارش دیگه اکای اوریف رقم 4 وارش دیگه اکای رقم 6 اکای اوریف برادران می نویسیم رقم 7 موندگی 4 هم واره کرده 1 2 4 5 4 3 برادران 3 برو 4 اکای کی درو ماده که در رقم اکای واسه اکای 6 اکای اوریفو اوریف بچم
برادر رقم 7 موندگی. اکای واسه گوسم پارتی اکای واسه جان سوم تپارت و شرینار اکای اوریف پولورا. دورا اکای اوریف 3100 روبل. اکای اوریف رقم 6 رو. برادر رقم 7 موندگی. رقم 7 پر شوه فکرش 5700 روبل میشه برادرای عزیز. اگه پاره شد ما زنگ زدم. رقم چند مونده؟ رقم 7 موندگی کی میدونه برادرو؟ نایسون جام باشه نایسون. واسه اومد نو. کی بود هفته نایسون بود دلیت کرد. برادر رقم 7 می نایسیم کی میدونه رقم 7؟ یا رقم دکشو خونم. برادر رقم 7 کی میدونه؟ اکای غریبی میدونه شیرینر نایسونی بود دلیت کردی. کی میدونه برادرو؟ رقم 7 واره 900 روبله 5700 روبل ویگرش میشه برادرو. کی میدونه؟ صفر. بله اکای واسه جان سومو دومد برادر عزیز. نما گفتم هفته خودم در بگی شما میشه واقعی نما گفتم نه نمیشه واقعی غریبی جان خیلی نمیشه برادر عزیز. مودا ممکن است برادر عزیز. رقم 7 کی میگره؟ 6 برادرایش که نمیدونه رقم 6 رقم دکشون تمام رقم 7 برادر هم کسی گروه آفریش شانس بودش کم تر 20. برادرها 5700 روبله میشه برادرای عزیز. 5700 نه اگر 4 رقم واره کرده 4 رقم واره کرده آخه ایستو میکنیم شا وای میشه 4 رقم داره ما چی دکو برادر خا که شوگید کم کم وای میکنن یا میاد اسم برادر 4 رقم که واره کرد 3 رقم دو اومده 1800 3 رقم دیگه 2700 بولش نمونی کش اکا تمام اکای قربان میکشیم برادر عزیز. برادرها خوشمند دیگه نباشه قطرم میکشیم. 1 2 3 4 5 این رقم 7 اکای شوخ دادی رقم 7 اینا میبینم میگه اکای شوخ رقم 7 گیر میده. برادرها میشوریم قطرم میشوریم. رفتیم برادرها. چه رقم دارم برادرها رفتیم. رقم 7 اکای رقم 7 هم در اومد برادرها. رقم 7 هم در اومد اکای شاخ در اومد 3900 ویگرش میشه برادرها 3900 روبله ویگرش میشه برادرای عزیز. 3900 برای که برادرها 4 رقم داره آفرین تمام اکای شاخ هفت اخته شیرینه اکای شاخ هم نشون خاطر شویدی شوریم تمام برادرها رفتیم. رقم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادرها یک بار میخونیم. اکای حسین رقم 1 1500 روبله داری. اکای قربان رقم 2 00 اکای واسه رقم 3 00 اکای سیروش رقم 5 00 اکای 3 برادر رقم 4 00 اکای اوریف رقم 6 2200 روبله داری. اکای شوق رقم 7 00 برادر عزیز ویگرش 3900 برادرها ویگرش 3900 روبله میشه برادر عزیز. رفتیم. رقم 1
رقم یک 11. رقم دو. رقم دو 11. رقم سه. رقم سه برادران 12. رقم 4. 20 رقم 4. رقم 5. رقم 5 برادران 11. رقم 6. رقم 6 برادران 10. رقم 7. 10 برادران. رقم 7 10. برادران اینجا رقم 4 با 20 شد چوا. رقم 4 که رقم 4 اکای اکای 3 برادران. اکای 3 برادران با 20 3900 روبله شد چوا شیرینار. برادران می نویسیم بعد برای کدام رقم هم میگیرد میشوه. برادر عزیز می نویسیم پافتور و پافتور نویسیم. اکای 37 پافتور اکای بوسه 3 پافتور 57 پافتور 3 اکای سیروج. برادران می نویسیم اکای قربون رقم 2. برادران بعد برای کدام رقم یک گیرم میشوه. برادر عزیز رقم 1 4 رقم چند؟ اکای قربون رقم 2. دو بکیه اکای بوسه نزونم اکای قربان نزونم اکای سیروج نزونم بکیه تمام رقم نایسونده 4 تمام. نو 1 4 6 بوده. رقم 4 اکای اوریف. رقم 4 اکای اوریف 300 پارتو 3000 پارتو. برادر عزیز در واتساپ مون نایسون اکای 3 برادر در واتساپ مون نایسون شیرینار. اکای اوری رقم 4 برادر رقم 1 6 خاله خوشمند و مرحمت. اکای حسین در رقم 1 اته. رقم 1 اکای حسین. رقم 6 کی میگیره برادر؟ برادران می نویسیم رقم 6 خاله خوشمند و مرحمت. قبوله اکای سیروج رقم 6 تمام رقم 7 6 اکای سیروج 2 3 4 5 6 5 7 گرفته. یک اکای کی اکای سیروج رقم 5 پاس میکنی شیرینا. 5 و 7 گرفته. اکای سیروج رقم 5 پاس میکنی شیرینا. اکای سیروج عطویت برادر عزیز. اکای قربان رقم 2 9 5 6 بگی میگه 5 اکای 6 سیروج 5 6 اکای سیروج 7 پاس میکنی شیرینا. تمام رقم 7 پاس. برادر رقم 7 کی میگیره؟ 9 اکای واسه رقم 3. برادر رقم 7 خوله فرقت. اکای فرقت رقم 7. برادر عزیز کدام قسم پارت سموش پارت بازی را سر میکنه. اکای فرقت فقط پول خود مونده شیرینات پول تا پارت بازی را سر میکنه. اکای فرقت سم تا پارت تمام شیرینات.
برادر رقم رقمی هفت اکای فرخش شست دیگه بچه ها چه؟ اکای فرخد میگیری رقمی هفته اکای حسین بعد این رقم پس کشه برای که تلفنشان رو برشته سر اومده. برادر رقمی هفت خوله کی میگیره برادر می نویسیم رقمی هفت خوله برادر می نویسیم رقمی هفته کی میگیره رقمی هفت دفعه کی دو رقمی هفت برادر می نویسیم رقمی هفته کی میگیره که می سنو بوده برادر رقمی هفته کی میگیره می نویسیم برادر رقمی هفت موندگه می نویسیم برادر 10 نفر اندیفی رقمی هفت موندگی ها می نویسیم برادر عریف اکای عریف رقم دار رقمی هفت اکای عریف عریف رقم چهار رقمی هفت هم بیر اکای عریف رقمی 4 هفته میگیری شرینا تمام اکای عریف برادر رفتیم چهار هفت تمام اکای عریف جان 4 هفت اخته شرینا برادر رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 رقم 300 روبله داری اکای قربان رقم 200 اکای عریف رقم 47 1600 روبله داری اکای حسین رقم 1200 روبله داری برادر رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا رقم 2 رقم 2 10 تا برادر رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 30 تا برادر رقم 4 رقم 4 21 تا رقم 5 رقم 5 22 تا رقم 6 رقم 6 20 تا برادر رقم 7 رقم 7 21 تا برادر رقم 3 با 30 رقم که اکای واسه رقم 3 با 30 اوش و 1800 روبله داری شرینا
برادران می نویسیم رقم‌های خالی را می نویسیم. برادرای عزیز رقم‌های خالی را می نویسیم. پافتور باشه پافتور می نویسیم. اکای عارف رقم 2. اکای عارف رقم 2. برادر قربان رقم چه نمیگیره رقم؟ اکای قربان رقم تا پاس میکنی. اکای عارف گیره رقم 3. اکای پوسه. اکای قربان رقم تا پاس میکنی شیرینار. اکای عارف گیره. ننویسم. نه اکای عارف رقم 2 اخته شیرینار. برادران می نویسیم رقم های خالی را شستری می نویسیم. پافتور باشه پافتور. اکای واسه 3 پافتور نویسیم. برادران می نویسیم رقم های خالی را 1 4 5 6 7. بنویسیم برادرای چچی می نویسیم رقم 1 4 7 4 5 6 7 خولیا. کی در رقم شده؟ اکای سیروج نمیدروی در رقم چرینا. اکای سیروج، اکای قربان، اکای عریف، اکای حسین نمیدروی در رقمی برادرو. برادرها 8 نفریم یا لایکی میزنیم میدرویم رقم را میگیریم. رقم 1 4 5 7 خالی 300 روبله 1800 روبله بگیرش میکنی. اگر رقمت بالا بره برادر عزیز رفتیم. برادران می نویسیم رقم های خالی هستن می نویسیم. می نویسیم برادران رقم های خالی هستن می نویسیم. رقم 1 4 7 6 5. می نویسیم برادران رقم 4 5 6 اکای اوپل. خوش آمدی اکای اوپل. خوش آمدی برادر عزیز. 4 5 6 اکای اوپل. خوش آمدی برادر. برادران رقم 1 2 موندگه کی میگیره؟ علیکم با سلام اکای اوپل. خوش آمدی شیری نار. خوش آمدی. برادران می نویسیم رقم 1 7 خالی خوشمند و مرحمت. برادران می نویسیم رقم 1 رقم 7 خالی. علیم جان چی بازی چند سمان اکای علیم جان خوش آمدی برادر عزیز. این بازی ترینکای توجیکی میگم برادر عزیز. 300 روبله 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز. با 300 روبله 1800 روبله ویگرش میکنی. بعد یک قرطش 300 روبله برادر. قرطت بلند بیا 1800 روبله ویگرش میکنی. اگر گوی جاش رسم اپارتم جاش رسم میپارتم چک شده پرامو افیر نشان میتیم تا برادر عزیز. می نویسیم برادر رقم 1 2 خالی.
менависем бародаро, рақамҳои холиро менависем. акай олимҷон я рақамуш чихе гум осон кара фаҳмону така рақами як я рақам мегири акайҷон 300 рубле 300 рубле 7 қарта агар қартат баланд бия 1800 рубле вигриш мекунӣ бародари азиз мебари агар гӯй ки 1800 рубле мебари гӯй ки ака ҷошта мада парто ҷошта мепартомта да прямо эфир нишон метиҳем та бо чекша бародари азиз бо чекша да ватсап там рӯй мекунем хай мешава акаи олимҷон камтар тамошо кун мефаҳми худат акаҷон менависем бародаро рақами 1-2 холия хоҳишманду марҳама акай шавқат хуш омадӣ бародар шавқат акай шавқат хуш омадӣ бародар 300 рубле 300 рубле як қарта 300 рубле бародар 1800 рубл вигриш мекунӣ рақами 1-2 холия хоҳишманд бошӣ марҳамат рақами 1-2 холия кадомиша мегирӣ гирака бозира сар мекунӣ кисун надора акай опелсун шумо менависем бародаро рақами 1-2 холия не акай бахаҷон қарз намешава бародари азиз қарз намешава намешава акай баха намешава қарз дода намешава бародаро рақами 1 рақами 7 холия хоҳишманду марҳамат акай опел бародари азиз сумта сраза пату бозира сар кунем намешава акай баха 300 рубле мепартоӣ агар ҳар ду рақамҳои агир 600 рубле мепартоӣ бозира сар мекунем бириди ошуд шава چی میگویی؟ اکای مسلم شرینر تو شولر شدن راجون بدونی چیکار میشه بچه акай баха намеша бародари азиз ҷошта мепартои ҷошта бозира сар мекунем акай муслим акай муслим гапи лишни гав назан бародари азиз гап дошта бошӣ дар ватсап навис бародарон менависем рақами 1-2 холия
رقم 1 2 خله برادر و مرحمت خوشمند و مرحمت. برادران می نویسیم رقم های خودی را می نویسیم. رقم 1 7 خله خوشمند و مرحمت. 9 نفر برادران 2 رقم خله میگیریم. رقم بازی را سر میکنیم. همه دیوکنا حیوتا کسی ها میگی برادر رو می نویسیم. رقم 1 7 خله 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز. رقم 7 شد. نه اکای بخجان فهمیدم مردک شیر نر تیم میفهمون نه که مکجان مون در سرمون کلون داریم نمیتونم داد اکجان برای چی که ابولا مودم گاب میرسه. اکای شمشاد رقمی 7 رقم 7 اکای شمشاد برادر رقم 1 کی میگیره؟ رقمی 7 اکای شمشاد رقمی 7 اکای شمشاد اکای آپل اکای کی رسیمش نامده که اوپلا اکای آپل رقمو تا میگیری برادر پارتفتم سما اومد اکای شمشاد سمش پارتفتم میگم هفت میگه شد آمده 300 رو آمد نو برادر رو می نویسیم رقم های خولی را. می نویسیم برادر رو رقم 1 خولی ها. رقم مکه اوپل چنده؟ رقم 4 5 6 4 5 6 برادر رو رقم 4 5 6 1 خولی ها برادر عزیز. اکای اوپل سم تا نمی پرتوی اوپل اکای اوپل جان چو کردی توی روز؟ پلو چی خیلی که برادر جان نامده سه بچه بچه به بانک میگه سکوز کرده میگه نشست نشست؟ ندر اومده است نتونست میگه در اومده. من اکای اوپل شکری نره چو کنم؟ کلمه خمال مونده 4 5 6 اکای اوپل بود. اکای اوپل پشت که خولی کنیم اکای بود اکای اوپل رقمات خولی کنیم شیری نه پشت برای که باید شکری نره و تقوی باید اکای اوپل برادر عزیز رقمات خولی کنم. اکای اوپل شیری نری توی عطبیت شیری نر رقمات خولی کنم یا نه هم قشنگ اکا جون
که usro که من تقام بینم کنه چی گفته سر بخی من خوش آمده برادرای عزیزم کسا خوش آمده شیروی نر من از یه مردک نه فریب کردم اگر خواهید داشت هایی میکنم اکا اوپل جون ساعت فویز ابراجون پروست اکا اوپل اچ دیگه دمانم جلای برادر دیگه اونم اکا شما بود او هم کلینتای مقصد اکا اوپل جون تو شاید من فهمیده باشید اوج مقصد من برای که اکا مو در فر نداره ما میتیم برادر ما رو تماشا دارن مقصد کلان داریم در سرمون تماشا داره دیروز برای یه اکای شهاب داید وارد گفته بم پرتوف با هوای بدی وارد گفتم گرم نیست اکا جون گفت بدی وارد میپرتم تو خرشو دادم برادر رقم قرطه را کشیدیم برای گذشت پل آمده کنه که ای بالا زن جنجال کرد که تو پل نگذشته قرطه نتی اکا جان میدونی که برادر مو یک کارگر بودیم شیرنر اکا اوپل میدونی خیلی بچه و چه اکا اوپل شیری نره پروستا برادرم می نویسیم رقم خولی رو برادر از رقم 1 6 5 4 برادر خالی خویشمند و مرحمت شیروی نر کسی جلن دور مرحمت برادر رقمش بنویسه برادر عزیز قرطه را کشیم شیروی نر تمام براتون شیر نر تمام اکا جون فهمو برات برادر از رقم رو میگیریم شیروی نر رقم رو میگیریم کسی خویشمنده مرحمت شیروی نر رقم 1 4 5 6 می نویسیم شیروی نر رقم رو می نویسیم پنج و شش اکای رحمت خوش آمدی اکا 5 و 6 خوش آمدی برات اکای سوراب یک چورا گیر میگه اکای سوراب یک چور یک چور اکای سوراب اکای رحمت سمتا پرتو براتم سمتا پرتو اکای رحمت خوش آمدی اکای سوراب شیری نر خوش آمدی برات رحمت خلو
اکای سورو اومدسمش دولو دولو اکای شمشو دستمو شما دیگه اکای کام شمشو هفت کرگی نه اخ شاوخته شمشو کی تو اخی ناز گفتی نه سونم نه اومده هم بردار این نداره اکای شمشو اومده گه اومده او الیو یا بین ضرورونی اکای شمشو دستمو شما دیگه اکای شو خبر نیست داوای، شیری داوای. نره گوزی 300 روبله اکای شمشو اومده گفتی اکای شمشو اومده اکای سورو اومده اکای همون کی رحیم اومده ما یک هفت شوخه چی گپه اکای شوخه برادران هیچ برادر جان منم جشتیم شیر نه همین اکای رحمت موسوم شپارت برادر خاطر کشیم اکای شمشو دستمو شما دیگه او همین یک دو سه چهار پنج شش نیست کو اکای رحمت سوش بیاد اکای رحمت جان برادران نگرفتی رقم چنده اکای رحمت جوش رقم شد اکای شوخ رقم 5 6 میگیری اکای شوخ رقم 5 6 خولیه رقم 5 6 برادرو کی میگیره رقم 5 6 خولیه شیروی نر رقم 5 6 برادر یکم خواهش میکنم باشه مرحمت رقم 5 خدایا 300 روبل برادر عزیز برادر عزیز رقم 6 موندگه رقم 6 کی میگیره خاطر کشیم رقم 6 برادران کی میگیره پرت افتمش تمام براجان کو بینیم آمده اکای خدایا رقم 5 نال بنویس آمده اکای خدایا شعری نه آمده رقم چند بوده رقم شش برادرها رقم 6 هم بنویسیم بازی را سر میکنیم اکای خدایار آمد شعری نه سومد آمد برادرها رقم 6 کی میگیره رقم 6 بگی رقم 6 هم اکای خدایار برادر از این 300 روبل دیگه پرتو بازی را سر میکنیم یا سه تمام
اکای خدایا روی 300 دیگه اومد 300 دیگه اکای خدایا گم همون نو رقم چند نست چه رقم 5 6 همون 5 6 اکای خدایا برادرها 13 14 نفریم لایکای بوگی را میزنیم میدرویم رقمای خودی را ای ده برادرها همون لایک ها را سیح کنه شیروی نر همون لایک از زنه کنه برادرها رفتیم رقم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادران بخونیم با دقت گوش کنید اکای بوسه رقم 3 1900 روبل داری اکای اوریف رقم 2 1300 روبل داری اکای شمشاد رقم 7 00 اکای سوراب رقم 1 و 4 00 اکای خدایا رقم 5 6 00 برادران رفتیم رقم 1 رقم 1 12 تا رقم 2 رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 30 تا رقم 3 برادرو رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 20 تا برادرو رقم 6 رقم 6 11 تا رقم 7 رقم 7 22 تا برادرای عزیز رقم 3 اکای کیا بوسه اکای بوسه بر رقم 3 1800 روبل دیگه داری برادر عزیز برادران رفتیم رقمای خودی را زنید میکنیم پفتور و پفتور نویسه برادران می نویسیم رقمای اکای بوسه رقم 3 پفتور اکای 3 رقم 3 اکای بوسه پفتور بوسه رقم 3 اکای بوسه 1800 دیگه نویسوندی برادران می برادران می نویسیم رقمای خودی را می نویسیم رقم 1 2 4 5 6 7 خلیه اکای سوراب رقم تا پفتور نمیگیری شیری نه اکای اوریف اکای خدایار برادران رقمای خود رقماتون پفتور نمیگیری اکای شمشاد رقم 4 اکای سوراب اکای سوراب رقم 4 اکای شمشاد رقم 2 اکای شمشاد رقم 2 اکای شمشاد رقم 2 می نویسیم برادران رقم 1 5 6 7 خلیه می نویسیم برادران رقم 1 5 6 7 خلیه می نویسیم برادران رقمای خلی هستن می نویسیم رقم 1 7 6 5 می نویسیم برادران رقم 1 6 7 5 اکای سورون
اکای عریف رقم تا نمیگیری، رقم نمیگیری برادر. اکای عریف پاس. اکای شمشد رقم 2. اکای شمشد رقم 2 اختای شیر نر. اکای عریف پاس. برادران بنویسیم رقم 1 7 6 5 خالی. بنویسیم برادران در 14 15 نفریم برادران. رقم 1 5 6 7 خالی. 300 روبله 1800 روبل ویگرش میکنی برادر عزیز. رقم 1 7 6 5 خالی. رقم 5 اکای عزیز. رقم 5 اکای عزیز. بنویسیم برادران رقم 1 6 7 خالی. علیکم و سلام اکای عبدالمنون. زنده باشه اکای عبدالمنون. ما شاگرد چم اکای عبدالمنون. شمشد اومد 300 روبل کیه؟ اکای ابراهیم مونده نباشی. اکای عبدالمنان خوش آمدی اکم شیر نر. خوش آمدی اکا جان، زنده باشی شیر پلنگ. رشکه اکای عبدالمنان. برادران بنویسیم رقم 1 7 6 خالی. خوشمند و مرحمت. اکای عبدالمنان گیر یکم رقم بچه بچه. رقم 6 7 1 خالی. خوشمند و مرحمت. رقم 6. تمام اکای عبدالمنون رقم 6. برادران بنویسیم رقم 7 1 خالی. خوشمند و مرحمت. اکای عزیز 600 روبل اومد. عزیز 600 اومد. اکای عزیز جان رقم 5 اخته شیر نر اخته سمو تمام آمد برادر عزیز. اکای عارف جان در واتساپ ما برادر عزیز نویسون. برادران بنویسیم رقم 1 7 خالی. خوشمند و مرحمت. اکای عارف در واتساپ بود بنویسون بکش. اکای عارف ابی در واتساپ نویسون. تمام اکای عارف جان نمی حاضی نمی 6 سکونده سمود میره. 600 روبل اکای عبدالمنان اومد. برادران رقم 1 7 خالی. خوشمند و مرحمت. اکای عارف چندشون دوره؟ اکای عارف بیا ما این خود نویسون.
برادران می نویسیم رقمی 7 1 1 7 خاله برادرای عزیز می نویسیم رقم را میگیریم بازی را میگذاریم. از 2300 میگه تمام اکای عرف جای نمی حاضی میپرتیم به تمام. برادران می نویسیم رقمی 1 و 7 خاله خوشمند و مرحمت. رقم 1 اکای 3 برادر. رقم 1 اکای 3 برادر. خوش آمدی اکای 3 برادر. خوش آمدی. اکای عارف جان سم ترای کردیم برادر عزیز. برادران می نویسیم رقم 7 موندگی ها. تمام اکای عارف اکای 3 برادران سم دو آمد رحمت. زنده باشه اکای عارف جان زنده باشه شیری نه با تا آخر بیا به مهر نشوی اکای عارف جان. اکای 3 برادران چند سم اومد؟ برادران می نویسیم رقمی 7 خاله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادران رقمی 7 خاله. رقمی 7 اکای 3 برادران تموم. برادران میکشیم خرطه را. سیمیان رو یکم نفید. خرطه را هم بشوریم برادران. اومده؟ برادران میکشیم خرطه را. برادران رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 نه بار میخونیم برادران گوش کنید. اکای واسه رقم 3400 روبله 3400 روبله داری. اکای سوراب رقم 400 اکای شمشاد رقم 200 اکای عبدالمنان رقم 600 اکای عزیز رقم 5300 روبله داری. اکای 3 برادران رقم 1700. برادران رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 12 تا. رقم 3 رقم 3 20 تا. رقم 4 رقم 4 10 تا برادرو. رقم 5 رقم 5 22 تا برادرو. رقم 6 رقم 6 11 تا برادرو. رقم 7 رقم 7 20 تا برادرو. رقم 7 20 تا.
رقم 7 20 تا برادر. رقم 5 با 22 او شد شواب. رقم 5 که رقم 5 اکای عزیز. اکای عزیز با رقم 5 او شد شوا 1800 روبله دوری. اکای عزیز پفتور میگه نویسیم. برادرم می نویسیم رقم های پفتور هم می نویسیم. اکای واسه رقم 3 پفتور. اکای عزیز رقم 3. برادرم می نویسیم رقم 1 2 4 6 7 خوله خوشمند و مرحمت. چهار پاس اکای سورب 4 پاس اکای شوخ 2 4 6 اکای شوخ 2 4 6 تمام اکای شوخ موندن میگیریم شب. اکای شوخ 2 4 یک هفت بوم مونده گه. اکای سورب پاس کن. برادرم می نویسیم رقم 1 7 خوله خوشمند و مرحمت. تمام اکای شوخ تا پاس خودت نگوی گرفتن میگیریم چه شعر اینا را این واره که شد بعد واره سرا زمین نویس که پفتور تموم رفتن میگیرم. برادرها رقم 1 7 خوله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادرها رقم 1 7 خوله اکای کی بود 1 7 اکای 3 برادران رقم 1 7 هم میگیری برادر. برادران می نویسیم رقم 1 7 خوله خوشمند و مرحمت. عزیز اما اینا سندره میشه. برادران می نویسیم رقم 1 7 موندگه کی میگیره؟ اکای 3 برادران رقمات هم میگیری شعر اینا. اکای برادران رقم 1 7 خوله اکای 3 برادران رقمات هم میگیری شعر اینا. برادران رقم 1 7 خوله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادران رقم 1 7 خوله خوشمند و مرحمت. اکای خیر برادران رقم 1 برادران رقم 7 کی میگیره؟ خوش آمدی اکای خیر برادران. خوش آمدی برادر عزیز. برادران رقم 7 کی میگیره؟ ای با اکامونو دارید. برادران رقم 1 7 خوله کی میگیره؟
می نویسیم برادران رقم 1 7 خله خوشمند و مرحمت. می نویسیم برادران رقم های خالی را می نویسیم. رقم های خالی را می نویسیم. بازی را میگذرونیم. برادرایی که نام آمده خوش آمده همه کسا برادرها لایک های بسیم هم میزنیم پاپراتس که میدریم رقم 1 7 موندگی 1 7 هم میگیریم بازی را میگذرونیم. می نویسیم برادرها رقم 1 7 موندگی های. می نویسیم برادرها رقم 1 7 خله خوشمند و مرحمت 300 روبله 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز. می نویسیم برادرها یچی می نویسیم. می نویسیم برادرها رقم 1 7 خله. برادرها رقم 1 7 کی میگیره؟ خله. می نویسیم برادرها رقم های خله هستن می نویسیم. باشه. برادرای عزیز شیرای نر اکای شوخه برادرای عزیز اکای سورو همه کسا شیرای نر سوچان شده کشم بودم. برادرای عزیز دهم 5 کارتا کشم ایتک ویگرشته میشه 5 کارتا شکنی موضوع اگر شانس میشه برادرای عزیز اکای شوخه شیرای نر برادرای عزیز یا چطور میگم شیرای نر دهم 5 کارتا کشم برادر یا اینکه مقصد که
جنبست کنیم بعدای یک ساعت با افیر سر میتیم برادرای عزیز. برای که حالی بریم مسکو وقت ساعت 9 یا 11 شده برادرو ساعت 12 مسکو سر میتیم نصیب با تا سهره میکشد. برادرای عزیز چی میگه شیروی نر؟ تقدر برادرای عزیز کسی که سم داره برادرها در واتساپ ما بنویسه سماشون میپرتم شیروی نر همه کسا زنده و سربلند باشیم بعد یک ساعت با افیر میشه با اکای شوخ برجان ایروز برادر سیلکه روی کردن نشد بسیاری برادرها دا برای که نمیدونم برای چی واتساپ ابنویت نکرده است چیکاری کرده سیلکه برادر یک تا رفته است به همون خاطر نتونستم برادرم یک کس را تونستم پرت افتم بسیار شده نرفت برادرای عزیز با هم خاطر اکای شوخ جان نصیب کرده باشه سحر ساعت 12 با سر میتیم برادر ایتیر نوا ایسر نو سیلکه را با شاید شوا پرفته کل نیمه پرتیم برادرای از همه کس زنده و سربلند باشه کسایی که برادرو مقصد باید داره سوم داره در واسه ما بنویسه بچه او چه سموتون هم میپرتم هم یک ساعت پس برادرو با افیر میشه زنده باشین همه کسا